بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم تا این لحظه رو به خوبی خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقات رو که امروز با هم هستیم اوقاتی بهتر داشته باشیم. امروز چهارشنبه است، 30 ماه آگست سال 2017 میلادی و برابر است با 8 شهریور 1396. هوای اینجا اصلا به هوای تابستون شبیه نیست و خیلی سرد و پاییزی شده و در تگزاس هم که مردم بیچاره با این طوفان عظیم و بزرگی که آمده دارن دست و پنجه نرم میکنن و این وسط هم شالاتان معروف و بزرگ آقای ترامپ رفته اونجا. دیروز خانمش هم کفش سفید تیتیش مامانی پوشیده، بعدم به مردم میگه خیلی ممنون که برای دیدن من شما اومدید اینجا. مردمی که آمدن ببینن امروز که این آمده بعد این همه قول و وعده و وعید دوتا شیشه آب بهشون میده، میگه خونه هاتونو میسازیم و اینها، این هنوزم توی اون حالت تبلیغاتی هست و میگه که خیلی ممنون آمدید اینجا و از من به اصطلاح حمایت کن. نمیدونم والا، من دیگه بعض وقتا اصلا عقلم قد نمیده که چه باید کرد یا چه باید گفت، ولی آقای ترامپ و شاه و خمینی و اینها رو شما بذار کنار، شما بیا تو فیسبوک یه نگاهی به خودمون بندازیم و ببینیم آینه چون نقش تو بنمود راست، خود شکن آینه شکستن خطاست. اول شروع میکنم با یه آقای خلبان ایرانی به نام شهرام. اجازه بدید من عکس ایشون رو نشون بدم که ببینیم این آقای شهرام که خیلی با افتخار عکس خلبانیش رو هم اینجا گذاشته کیه و چیه. و میدونید اینا رو مثلا شما توی یک مهمونی وقتی یه نفر میگه خلبان، یه دفعه همه توجه ها میره که واو این آقا خلبانه، در صورت که الان تو آمریکا این بیچارهای خلبان ها وضعشون به شدت بده از لحاظ حقوق و از لحاظ خواب و استراحت و اینها، و از راننده های کامیون 18 چرخ که خونه خودشو داره، اتاق خودشو داره، هر جا دلش بخواد وای میسه، ببخشید هر گازی از به خودش بخواد در میکنه، اینا کمتر میسازن. حالا این آقای شهرام سیدان نهاوندی، من به شما میخوام یه چیزی رو نشون بدم و ببینید وقتی یه نفر میگه سیستم حکومتی شاه خراب بود یا حکومت شاه خراب بود چرا. اتفاقا یه فیلمی هم در همین باره هست بهتون نشون میدم. من امروز 5 تا 6 تا فیلم مختلف، 2-3 تاش اون چیزایی که آقای خسرو بهرامی خواستن و ما داریم نشون میدیم، ایشون اگه دوست داشت حمایت کنه، دوست نداشت هم مهمون ما باشه. 2-3 تای دیگه شو دوستان پیشنهاد کردن، بعضی هاشون هم قول دادن که حمایت میکنن، ما هم روی قولشون ضبط کردیم و پخش میکنیم. و اما برگردیم دوباره سراغ این آقای شهرام سیدان نهاوندی. ببینید دوستان، ما هنوز بلد نیستیم از فیسبوک استفاده کنیم. اصلا اینی هم که خلبانه، اینی هم که انگلیسی بلده، هنوز بلد نیست بنویسه. نگاه کنید نوشته که شغلش airline pilot at airline pilot، خلبان در خلبان، خلبان هواپیما در خلبان هواپیما. بعد نوشته work at business owner، کجا کار میکنی؟ خودم صاحب شغلم. میدونید حتی نمی‌نویسه سلف امپلوی یا نمی‌نویسه در هر صورت. بعد کجا درس خوندید؟ استادید ات پارس کالج تهران ایران، وینت ترو دکتر کریم فاطمی اهواز ایران اند لیوز این واشنگتن دیستریکت اف کلمبیا. ایشون ازدواج کرده، یه وقت دنبال اگه خلبان با سواد و مجرد می‌گردین ایشون به قول اینجایا گرفته شده. و حالا ببینید چرا من اینو نشون دادم. یه دوستی ما داریم، اسمشون هم والا خیلی از حفظ نیستم، فکر کنم حمید سلیمانزاده است یا سلیمان، بله حمید سلیمانی. نگاه کنید دوستان، وقتی یه نفر یه چیزی، یه فیسبوکی یه چیزی رو باز میکنه، این یه مسئولیتی باهاش میاد، مثل اینکه شما یه سری رو دعوت میکنین به خونتون، اگه یه بچه ای اومد اونجا رفت مشروب خورد سکته کرد مرد، شما مسئولی. اگه یکی از خونه شما رفت بیرون رانندگی کرد تصادف کرد، شما مسئولی. این آقای شهرام سیدان
آقای حمید سلیمانی که من فکر میکردم تا امروز یه آدم باسوادیه، یه آدم محققیه، یه آدم دموکراتی هست و واقعا اشتباه میکردم، نوشته که آقای سلیمانی آمده یک عکس مدرسه از سوئیس رو گذاشته و نوشته مدرسه شاهان، که شاه هم اونجا تحصیل میکرد. من براش نوشتم که شاه چون آریایی بود دعوا کرد کردنش بیرون و نتونست دیپلم بگیره. این آقا، این خلبان، دوستان نگاه کنید وقتی اینا تو مهمانی یا درود ورود میگن ببینید پشت ذاتشون چیه. آقای سربی مثل این که باز به علت بالا رفتن سرب خونشون مسموم شدید. اگر در شهر فلینت میشیگان زندگی میکنید باید آب تصفیه شده میل بفرمایید. این نظرتون در مورد شاه ایران زمین فقط آخونده وطن فروشا رو خوشحال میکنه. You sound so Iranian Mr. سربی. نگاه کنید دوستان، اصلا خودش با خودش زد و نقیزه. اولا که توهین میکنه چون من فامیلیم سربیه. آقای خلبان شما اگه نمیدونی برو بخون، وقتی که ارتش ایران نتونست در مقابل انگلیسی ها و هندی ها و اینها دوام بیاره، این دشتستونی های مال بوشهر و فارس و اینها بودن و اون گلوله هایی که مصرف میکردن، عمو و عموزاده و نمیدونم جده و پدر بنده، پدر بزرگ بنده، اینا رو میساخته گلوله. اصلا این فامیلی سرب که تو شیراز بهش میگن سروبی از اونجا آمده. حالا شما نگاه کنید دوستان، با فارسی ببینید چقدر بد نوشته. نوشته این نظرتون در مورد شاه ایران زمین فقط آخونده و وطن فروشا رو خوشحال میکنه. بعد بلا فاصله به انگلیسی نوشته که You sound so Iranian. این چیزی که شما گفتی خیلی ایرانیه. آخه ببینید، بعد از این بدتر خنده این آقای سلیمانی هست که علامت خنده براش گذاشته. من بهش گفتم آقای سلیمانی، همینجا تشکر کنم از آقای غلام ترشیزی. چند روز پیش غلام ترشیزی و من وقتی داشتیم می نوشتیم و با هم کلکل می کردیم روی فیسبوک، یه نفر آمد نوشت که نمیدونم این سربی مزدور فلان اینها. من به آقای ترشیزی گفتم آقای ترشیزی، شما مجاهدین و آقای رضا پهلوی برای طرفداران پادشاهی باید کلاس های مخصوصی بذارین، یادشون بدین. اون بگه آقا 57 سال پدر بزرگ من و پدر من به مردم توهین کرد، شلاق زد، نمیدونم میختویله فلانشون کرد، اینها به آخونده منتهی شدی. شما مجاهدینم 30 و چند سال هر کسی حرف زد بهش گفتید مزدوره و فکر میکنید 80 میلیون یا باید مجاهده رو دوست داشته باشن. من با آقای فیلابی صحبت کردم، باورشون اینه، یا شما مجاهد هستید یا آخونده هستید. میگم آقا اینجوری سفید و سیاه نیست، قسمت زیادی هم رنگ خاکستری این وسطه. تا اینو به گلن، به آقای غلام ترشیزی گفتم، آقای غلام ترشیزی به اون دوستش که روی فیسبوکش هست و گفتم متاسفانه توی فیسبوک هم این روزا دوست و دشمن و همه یکی هست، برایش نوشت که دوست عزیز، من سربی رو میشناسم و شما نباید توهین کنید به هیچ کسی، مخصوصا به سربی. و نمیدونم نوشتش حالا یا برداشته شده یا من دیگه ندیدم. منم چون به گلن ترشیزی گفتم که ببین آقا، این کاری که اینا میکنن ماها رو از این که بیایم بیرون آزادانه نظر بدیم منصرف میکنن و ما میریم پشت سرتون حرف میزنیم. شاه اگر دیپلم داشت، سواد سیاسی داشت، نادان نبود، میذاش مردم حرف بزنن. این آخوندهای بی سواد شما ببینید چقدر برای خودشون فیلم میسازن. تلویزیون های ایرانی رو نگاه کنید ببین چقدر خودشون رو مسخره میکنن، چقدر ریپورت تو خیابونا میگیرن که از خودشون ایراد میگیرن. اون آقای فرخزاد ما میره تو خیابون، این خیابون که سراهه، چرا بهش میگن چهارراه؟ اینه که آخونده دوام آورده. من برای این آقای شهرام سیدان نهاوندی نوشتم، من نه سید بودن تو زیر سوال میبرم که بگم مادرت توسط عربا گاییده شده، نه نهاوندی بودنت رو، فقط چون شما تو واشنگتن هستی و من اینجا هستم، هیکلت هر قد بزرگ میخواد باشه، دیگه از فیل بزرگتر که نیستی که. من اینو سوال از شما میکنم،
میخوام ببینم اگه من و شما توی مهمونی بودیم، نه این حمید سلیمانی، خونه این آقای سلیمانی اینجا مثلا توی مریلند بود، منو دعوت کرده بود، شما هم دعوت کرده بود، من و شما هم همدیگر رو نمیشناسیم. ایشون صحبت میکرد از مدرسه شاهان که اصلا فکر نمیکنم اون مدرسه سوئیس مدرسه شاهان بوده، چون اتفاقا دلیل دعوای شاه همین بوده که انتظار داشته به مثل بچه شاه بهش رفتار کنن، اونا اصلا متوجه این چیزها نبودن، نمیدونستن ایران کیه، نمیدونستن شازده چیه. من از شما آقای شهرام اینو سوال میکنم، آیا شما جرأت داشتید اولا اینقدر بی ادب باشید که منی که مهمون حمید سلیمانی ام اگر گفتم آقا شاه دیپلم نگرفت دعوا کرد کردنش بیرون، بعدم دوست پسرش که به عنوان شوهرش بود وردوش با خودش برد ایران که باباشم خیلی از دستش ناراحت بود، اون آقای پرون کیه برید بخونید، تا سال 1900 نمیدونم تا چند سال قبل از انقلاب زنده بوده تو ایران، برای خودش تو کاخ مرمر زندگی میکرده. شماها سواد ندارین، صرفا به این دلیل که دیپلم گرفتی رفتی خلبان شدی، عذر میخوام، به خلبانای دیگه توهین نمیکنم، ولی هر اولاغی آقا من اینو میبینی میمون رو میذارن توی سفینه میفرسن هوا، دیگه این خلبان بودن که هنر نیست که، این یه خلبان شاه اللهی، یه خلبان دیگه هم داشتیم مجاهد اللهی بود که بردمش دادگاه داشت میمرد. یعنی من همش نگران بودم که این مردی که یه احمق حالا قلبش وای نسه و من یه عمر خودم رو سرزنش کنم. من از شما آقای شهرام سیدان نهاوندی میخوام که یه روز بیای ویرجینیا بشینی اینجا برای مردم صحبت کنی، چرا یه نفر به عنوان فامیلش، بعد فامیل من چه اشکالی داره، شغل پدرم اون رو گذاشتن، مال شما لابد بابات یه آدم بی عرضه‌ای بیکاری بوده، هرچی گفتن شغلش چیه گفتن آقا این بیکاره مفتخوره، گفته از کجا اومده، گفته نهاوند، گفته بذار نهاوندی، مال ما که سربی تو ایران، تو برو هم الان برو تو بازار وکیل نشستن دارن ساچمه و سرب و بارود میفروشن. ولی هم با آقای سلیمانی هم به دوستان دیگه گفتم با هر کدومتون حاضرم $1,000 شرط ببندم، و چون شما آدم های خصیصی هستین نمیگم $1,000 به $1,000، با هاتون شرط میمندم $1,000 به $250. اگه شما رفتید یه سالی رو آوردید که در فلان سال آقای شاه از این مدرسه سوئیس فارغ التحصیل شده، من مقابل این دوربین تلویزیون $1,000 به شما میدم. ولی اگه رفتی تحقیق کردی دیدی شاه کلاس دهم یازده بوده، هم دکتر انقطا گفت، هم آقای سرهنگ عقیلی پور گفت، هم آقای تیمسار آریان پور گفت که شاه دیپلم نگرفت به چند دلیل، پرستار خودش رو توی اون مدرسه حامله کرده بوده، با این پسره همجنسگرایی میکرده، بلند میشه اینو ور میداره میاد ایران، باباش رضا قلدر، رضا میرپنج، رضا پهلوی، رضا شاه ناراحت میشه، اینو به عنوان تنبیه میفرسه که بره توی ارتش آدم بشه، مرد بشه. اون وقتا یادتونه میگفتن برو ارتش آدمت کنن. احمقا، چون شما کم میدونید، شاه هنرپیشه خوبی بود تا اینجا غالبتون کرد، باباهاتون رو گول زد، اونا هم با وجودی که سواد داشتن و نداشتن دنبالش رفتن، حالا دیگه اقلا قبول کنید که آقا اشتباه کرده، بی سواد بود، نادان بود. و این مدرسه های اروپا که صدها سال دفتر سالیانه دارن، همونجوری که دکتر مصدق نوشته از کدوم دانشگاه نمیدونم اولین دکترای حقوق ایران بوده، تاریخش هست، گواهینامش هست، شما برید گواهینامه پیدا کنید. ولی باز برمیگردیم دوستان به این آقای شهرام سیدان نهاوندی و بیشتر آقای حمید سلیمانی. خب من دیگه روی صفحه شما چیزی نمی‌نویسم، ولی آیا این ایرانی هست که شما میخواین برای فردا درست کنید؟ هر کس هر جا حرف زد 4 نفر 5 نفر بریزید رو سرش. برای شما واقعا متاسف، شما میدونید آشنای من و شما برمیگرده به موقعی که من دیدم نوشته های شما خوبه، چیزهایی که مینویسید میگید یه درد جامعه است، ازتون دعوت کردم بیاین تو برنامه، گفتید من هر روز کار میکنم و وقت ندارم و چنین و چنین، ما یه دوستی آبکی با هم دیگه داریم. شما این دوست آبکیتون که میاد خونه اگه یه احمقی بهش توهین کرد شما میخندی؟ به جایی که بهش بگی آقا برفرض که این اشتباه کرد،
برفرض که این دروغ گفت، شما حق نداری به مهمون من توهین کنی. حالا ببینم شهامت، شجاعت، بزرگمردی دارید که عذرخواهی کنین؟ چون فقط مردان بزرگ، انسانهای با شرف و بزرگ هستن که عذرخواهی میکنن. احمقها مثل ترامپ میگه من هیچ وقت تو عمرم عذرخواهی نکردم و بهش افتخار میکنه. من افتخار میکنم که هر روز به هر دلیلی از این اون عذرخواهی کردم. تو صف رفتم یک ندیدم، بهش گفتم ببخشید ازت عذر میخوام. نمیدونم ماشین یه جایی اومدیم یکی بوق زده، بهش میگیم ازت عذر میخوام. حالا ببینم شماها هستید، آقای حمید سلیمانی، آقای گلن ترشیزی اینو نشون داد و تفاوت مجاهدین با شماها اقلا اینجا پیدا میشه. البته اونا هم اشکال دارن، اونا باید کلاس های اخلاق بذارن مثل دوستان بهایی برای اونهایی که عضوشون هستن و براشون توضیح بدن رفتار با مردم اینها. حتی اگر میخواین در ظاهر به اصطلاح گول مردم بزنید، باز اقلا بابا خب دروب استاد بزرگوار و معزز و رجاوندم. آقای حرفا چیه؟ خیلی دوستتان دارم و همیشه بحثایتان را دنبال میکنم. آقای علی شرایان راون یا عزیز من، کاکو جون قربونت برم، تو رو خدا این همه به این و اون هی نگید استاد، هی نگید استاد. آقا من استاد در چه رشته ای هستم؟ طرف میگه آقا این استاد کاراته است، رفته بود دانه نمیدونم سه نمیدونم مشکی، کمربند مشکی یا کونگ فوی فلان گرفته بود، میگه حالا استاد. ما کجا استاد هستیم؟ این ورجاوند و این چیزا یعنی چی؟ دیدید من روز بعد تا به دوستم گفتم که شما چرا میگی سلام مجدد؟ بعد ایشون توضیح داد، گفت یعنی سلام جدید نو. گفتم من میفهمم معنیشو، ولی منظور من اینه که شما اگه هفته قبل منزل داداشت بودی، حالا این هفته که میری بهش میگی سلام داداش چطور، یا میگی سلام مجدد بر شما؟ چرا همون جوری که با هم صحبت میکنیم با هم دیگه تو تلویزیون صحبت نمیکنیم؟ در هر صورت صحبت های من و آقای چمنارا این داستان شهرزاد و قصه های یه هزار یک شب بود. چی بود؟ یا داستان های شب رادیو ساعت 9 شب همینجوری ادامه داره. به آقای چمنارا میگم عزیز من، شما من یه ویدیویی رو براتون فرستادم راجع به شرایط فعلی آمریکا و دنیا، و اگر تا امروز هی برنی سندرز فریاد میزد که 99% یک طرف، 1% یک طرف، من امروز فهمیدم 1% و 99% نیست، 1% و 10% و 89%. حالا این 10% کیا هستن؟ 10% میشه مثل اوباما، 10% میشه مثل کلینتون، که اینا آدمای پولداری نبودن. اسم کلمه هم نوشتم اینجا، اولیگارسی. خیلی جهان میگیم هیچ کدومم نمیفهمیم یعنی چی، رومونم نمیشه بگیم آقا اولیگارسی هن چی. یه شب یادم رفته بودم کانون نبود، یه چی برنامه دیگه بود، یه نفر گفت این هژمونی. گفتم آقا هژمونی یعنی چی؟ گفت آقا شما نمیدونی هژمونی یعنی چی؟ گفتم نه نمیدونم. شما میدونی معنی شو بگو. مون توش نمیتونست معنی هژمونی رو بگی، ولی تو هر دو تا جمله یه بار این هژمونی رو میچپون به این ملت. هیچ کدوم از اینا هم جرئت نداشتن بگن آقا من هژمونی نمیدونم یعنی چی. اشکال ما اینه، این آقای اوباما همین الان کاری که ترامپ میکنه، ترامپ خودش و خانوادهش جزء اولیگارسی یا ثروتمندان یا حکومت ثروتمندان نبودن. میدونی که مثلا اینجا بوش فامیلی، الان کلینتون فامیلی، اون یکی دیگه چیه، حالا کوخ نه، چایلد سامتین، رافچایلد، اینا کسایی هستند که دیگه ثابت شده که اینا تبارشون اصلا دست در همه زشتی های دنیا و سیاست دنیا و اینا رو دارن. ترامپ الان داره این کار انجام میده که خانوادهش به اصطلاح بیان تو این خط حکومت ثروتمندان، ولی افرادی مثل اوباما، مثل کلینتون، دیگه بگم مثل کیایی که شما فکر میکنید آقا این آمریکا فقط پول نیست که حکومت میکنه. من یه دوستی دارم، حالا اسمش نمیارم، این میگه که شما اگه میگی فقط پول تو آمریکا کار میکنه، خب پس چرا اوباما رفت کاخ سفید؟ میگم برای که اون یکی خودش نمیخواسته بره، پول داده این رفته. مثل اینایی بود که
سفر حج نمیخواستن برن چون عربستان یه جای کثیف پر از میکروب و یا اون موقع مثلا سفراش خسته کننده شطور فلان بوده، پولدار بود میداد به یه کسی بره. حالا این اگه شده بود حاجی، نه حاجی بودن این قبول بود نه اون حجی که برای اون آورده بود قبول بود. اینم همینه، این کلینتون اوباما و افرادی مثل اینها جز به اون 10% هستن که من میخواستم با آقای چمنارا بگم آقا نگاه کن این چه قشنگ این دوتا ایرانی دارن این رو باز میکنن. بعد آقای چمنارا میگه آقا اینا وقتی مدرسه میرفتن من نمیدونم با هیئت آمریکایی میرفتم ایران. عزیز من، شما اگه ایران رفتنت با هیئت های آمریکایی کارساز بود، امروی طور شده بود. شما هنوز که هنوزه میگید که من مینشینم تا جبر زمان و مکان سال 2020 سال 2020 حکومت ایران رو عوض کنه. میگم خب آقا اگه اینو میگید دیگه چرا چارت یا چی بود گفت دوستمون آقای آریانپور، گفت چارت میشه آمار، نه یه چیز دیگه میشه، خدایا چجوری یادم بود. بله بله، ایشون میگه که با سلام و آرزوی توفیق، ممنونم از شما. آهان آقای مرداد خانساری عزیز، آقا خیلی ممنون، اگه هفته دیگه وقت داشته باشید یه صحبتی با هم بکنیم، من یه ویدیویی برای شما میفرستم. این آقایون رو من اصلا نمیشناسم، امروز به دست من رسیده، ولی صحبتایی که میکنن راجع به سیستم حکومتی آمریکا، چرا دارن این کارو میکنن، چرا حتی اینها وحشت دارن از بزرگ شدن ایران، ثابت میکنه دوستان حرفی که احمدی نژاد زد و پول داد به مردم که بچه دار بشن، این ثابت میکنه که آمریکا همین کارو کرده و در نمیدونم چند دهه گذشته 100 میلیون به جمعیتش اضافه کرده. البته تفاوت آمریکا اینه که آدمای با سواد و به اصطلاح آورده از کشورهای دیگه و دیگه الان نمیخواد 20 سال خرجشون بده تا بزرگ بشن، واکسن بزنن، بیمه بزنن، مدرسه برن. این بدبختی که تو هندوستان، تو ایران، هر جای درس خونده، مادرش، پدرش خون جگر خوردن اینو بزرگ کردن، اینو آماده برمی‌داره میاد اینجا. و این دو نفر تو این برنامه، اینو براتون بعد از برنامه خودم، چون امروز خبری نیست اینجا، بعد از من برنامه کسی نیست و اینها، بعد از برنامه خودم براتون میذارم نگاه کنید، با دقت گوش کنید. من یه فیلمی رو فرستادم برای آقای چمنارا، آقای چمنارا با افتخار می‌نویسه من فست فوروارد کردم. فست فوروارد میدونید یعنی چی؟ یعنی میزنی تا اولش میگه سلام، میزنی دقیقه سوم، دقیقه سوم میگه آمریکا، میزنی دقیقه ششم میگه ایران، بعد شما میگی آقا این چی بود؟ گفت سلام آمریکا ایران. نه عزیز من، برو ببین چی گفت، یه قلم کاغذ بردار بنویس. شما تحلیلگری، شما 12 تا 20 تا 30 تا چقدر کتاب نوشتی. در هر صورت ایشون برای ما نوشتم آقای چمنارا، شما هی میای از یک باغ بسیار زیبایی صحبت میکنی که ما ایرانی ها بیاین در با در، به هیچ کدوممونم نمیگین بیا بیل بزن، فقط میگید شما تشریف بیارید توی این باغ زیر سایه درختان خوب بشینید، بچه‌هاتونم برن اونجا به قول شیرازی ها آبرک یا تاب ببندن بازی کنن، بعد از این میوه های خوب بچینید و بخورید، تو استخر و جوی آب و این هم شنا کنید. میپرسم این باغ کجاست؟ میگه هنوز زمینش من نخریدم. میگم درختاشو کی میخواد بکاره؟ باغبانش کیه؟ بیل داری بدی به این باغبان؟ میگی نه آقا. خب آقا اینجوری نه باغی درست میشه. اونایی که وعده باغ دادن، گفتن ما میایم ایران، باغمون ایران، میوه میکاریم، ما باغبونی بلدیم، ببین چه مکافات کردن. همون دوتا درخت نازکی هم که اونجا بود، یکی شاه بهرامی بود، یکیش نمیدونم بنده بهمن بود، یکی شاه ابوالخیر بودن، در کجا میرفتن بدبختاش شیرازی ها میدویدن با سرعت که ساعت 4 صبح برسن که زیر آفتاب نباشن، همونا رو از بین بردن. الان خطر سیل، خطر چیز با این خونه ها و بردسازی ها که تو ایران هست، همین خطری که تو تگزاس هست. توی تگزاس گو آقا به این دلیلی که این خونه هایی که ساختن اینجا نزدیک دریان، وقتی نزدیک دریا هستی خب با این چیزم که آب میره بالا، گلوبال وارمینگ، و میگه که حالا این که دیگه آمده این شارلاتان، میگه اصلا من همچین چیزی قبول ندارم. میگن آقا نگاه کن عکس 10 سال پیش و عکس الان، اینقدر فوت اومده آب توی چیز به اصطلاح خشکی و اینها. اون وقت اینا هی میرن خونه میسازن، هی آب میاد میزنه، هی خراب میکنن، پولش از بیمه میگیرن، دوباره همونجا خونه میسازن.
این میگه آقا بیمه باید پول اینا رو بده، بگید به شرطی پولتون میدم که برید 50 کیلومتر اون ورتر. در صورت الان موزل بزرگی تو تگزاس هست، ولی جالبه این مملکت اینجوری نیست که بشینن فرش بدن به دولت. تازه دولتشون دولت منتخب خودشونه، دولتشون خیلی قبولش دارن، فوش بدن به دولت بگن نیومد ما رو نجات بده. مردم رفتن همدیگر رو نجات میدن، این یکی قایق داره میره نجات میده، اون یکی نمیدونم ماشین داره میره نجات میده، و بعضی هاشون هم طرف بلند شده رفته به داداشش گفته من میرم خونه شما، پدر و مادر و بچه ها رو برمیدارم میارم خونه خودمون که اینجا بلندتره آب دیرتر میرسه. بدبخت خدا زده رفته این 6 نفر رو سوار ماشین کرده، ماشین وقتی اومده شما میدونید ماشین چون درش اینا بسته وقتی آب میاد زیرش، اگه یکم فیزیک بلد باشیم هر چیزی تو آب که رفت به اندازه مایه هم حجمش از وزنش کاسته میشه. حالا این ماشین هم حجم زیادی داره دیگه، مایه هم حجمش از وزنش کم میشه، میشه مثل یه قایق میاد بالا رو آب، و این آب چرخوندتش رو خودش با هیکل گندش از در و از توی چیز اومده بیرون. اون 6 نفر مردن. روز اول که باش مصاحبه میکرد انقدر خجالت میکشید که نمیخواست اسمش رو بگه. حالا که اسمش و فامیلش و اینها معلوم شده میگن این اصلا ممکنه خودکشی کنه، چون اون الان عذاب وجدان بهش غلبه کرده. اینم کمک مردمی به مردم، ولی نشون میده مردم تا اینجاشون تو آبه، تا شونهشون تو آبه، تا نمیدونم طبقه دومشون تو آبه، با هم دیگه کمک میکنن. خوبه که حالا به نسبت 12 سال پیش این فیسبوک و این سوشال میدیا و اینها کمک بزرگی شده و میتونن بگن مثلا یه خانمی با بچه هاش میگو ما 2 روز اینجا نه آب داریم نه خوراک داریم، ولی بعد رفتن نجاتش داد. یعنی آدرس میده میگه کجا. 12 سال پیش این امکان نبود. وقتی اون آقای بوشم رئیس جمهور بود و اون به اصطلاح طوفان آمد، ولی اون مردی کم البته انقدر این شالاتانه که دیگه الان ما میگیم آقای بوش واقعا همون ماجرای ایران، انقدر این آخونده بدن که مردم میگن آقا صدر احمد به شاه، همون الان شده انقدر این ترامپ دزد و شالاتان و پدرسوخته است که ما میگیم آقا صدر احمد به کفن دزد اولی. یعنی جورج بوش رو میس میکنیم، دلمون برای جورج بوش تنگ شده. ولی آیا جورج بوش خوب بود؟ نه. آیا جورج بوش با سواد بود؟ نه. آقا جورج بوش هاروارد درس خونده. یکی از این دوستان تو همین سایت آقای حمید سلیمانی نوشته آقا سلوی شما که میگین شاه دیپلم نداشت پس فارس پس انگلیسی و فرانسه بدون دیپلم گره. میگم آقا بچه 13 ساله تو تلویزیون نشون داده 15 تا زبان صحبت میکنه، این دیپلم داره؟ بچه ها تا 3 سالگی 5 سالگی مخصوصا تو آمریکا طرف با رفته با یه اسپانیش ازدواج کرده، پسرش دخترش فارسی صحبت میکنه، اسپانیش صحبت میکنه، انگلیسی صحبت میکنه. خب این دیپلم گرفته. چقدر بی سوادیم ما، چقدر نادانیم ما. و تا یکی میگه یه چیزی به جای این که بریم تحقیق کنیم میخوایم وایسیم فوش حمله بزنیم. خود منم همینجورم، میگم طرف خلبان است، عکسش با افتخار انداخته من خلبان. Work at pilot airline pilot. I am airline pilot. Work at airline pilot. برو آقا عوضش برو 2 کلمه چیز یاد بگی. خب بله تام آقا تو رو خدا این استاد مستاد و وردار، ولی حالا من ببینم بعدش چی نوشتی. البته دوستان بعضی ها گفتن آقا تو رو خدا شما تو برنامه چیزا رو به اصطلاح نخون. بله این دوستمون نوشته من از افغانستان هستم و دانشجوی حقوق و علوم سیاسی. سوال که همیشه دنبال پاسخش بودم و نتوانستم جواب، البته ایشون نشه جواب قناعت، جواب قانع کننده ای حاصل کنم، این است که بالاخره هدف بزرگ آمریکا در آسیا چیست و چه میخواهد از افغانستان و ایران و دیگر کشورهای آسیایی. دوست عزیز من آمریکا و اینها، این اون مسئله اون میدل ایست و کمربند سبز و اینا رو داشته باش و برو بزن تایپ کن ترامپ درباره اون مواد نمیدونم معدنی و زیرزمینی و اینهای افغانستان ببین چی میگه و چرا الان ترامپی که میگه ما نمیخوایم جنگ کنیم 4000 تا سرباز دیگه به کشور شما گسیل میداره برای اینکه منابع زیرزمینی افغانستان گاز و منابع دیگه نمیدونم لابد مس و طلا و نقره و آلومینیوم اینها، من اینها رو خیلی نمیدونم از لحاظ چی میگن جغرافیایی اینها،
ولی همش ماجرا سر اینه، همش ماجرا سر این، هیچ چیز دیگه نیست. اون کشورهایی که پول ندارن، سرمایه ندارن، اینا اصلا کاری به کارشون ندارن، بدبختا دارن از گشنگی میمیرن، کاری به کارشون ندارن. ولی اونی که یکم پول داره، یکم سرمایه داره، اینا میرن همون یکم سرمایه رو میگیرن و میارن بیرون. در اصل ممنونم و اجازه بده من اون قسمت اولی رو پاک کنم با اجازتون، که شما نوشتی استاد و فلان اینها. نه خیر آقا، گفت خیام، میدونید که من خیام رو تو شاعرای ایرانی از همه بیشتر دوست دارم، چون نه با کسی تعارف کرده، نه مثل حافظ بوده به ترس از حکومت، نه مثل سعدی بوده کمی توی کوچه پس کوچه ها برات شعر بگه، خیلی مستقیم گفته. و خیام میگه شاگردی روزگار کردم بسیار، در کار خود هنوز استاد نیم. کسی که فکر میکنه استاده، روزیه که دیگه چیز یاد نمیگیره و ما باید هر روز یاد بگیریم. هفته آینده اگر آقای خانساری وقت داشته باشن، چون ایشون این علوم سیاسی و اجتماعی و به اصطلاح جیوپالیتیک دنیا رو میدونه، چون فقط جغرافیا نیست، این سیاست جغرافیایی هم به اصطلاح تأثیر میذاره، چون میدونه، با ایشون صحبت میکنی ببینیم دنیا رو ایشون چگونه میبینه و دنیا به کجا داره میره و شاید هم چه باید کرد. طوفان تگزاس فرصتی جدید برای شرکت‌های بزرگ که کلاهبرداری کنن، ولی ناگفته نماند که یه مقداری کار هم درست میشه. من یادمه موقعی که ساوت کارولینا یا نورت کارولینا، کارولینای شمالی یا جنوبی، یکیشون سیلی اومده بود، یه طوری شده بود اینها، اصلا اینجا شما نمیدونی تو خیابون داشتی میرفتی، یه نفر میمد دنباله میگم میخوای بری اونجا کار کنی، میگفتیم نه آقا اینجا ما کار داریم، مثلا میگفت ساعت چند، میگفتیم 38 دلار، میگفت من اونجا 60 دلار میدم. قراردادهای دولتی، کارهای بزرگ، بخور بخور تا دلت بخواد. حالا این وسط خب یه چند تا کارم درست میشه و اینها، و اینا همون فلسفه‌ای که خدا گرز نعمت زر، خدا گرز حکمت ببندد دری، ز لطفش زنت گشاید در دیگری. البته بعضیا میگفتن ز لطفش زنت قفل محکمتری. مینه میگن حالا اگر یک مصیبتی وارد شده، اولا یک حسنی هم همراهش میاد و اون حسن اینه که کارهایی رو ایجاد میکنه و به اصطلاح درصد بیکاری کمتر میشه. دوستان مثلا من تا امروز نمیدونستم، شما این آمارای بیکاری و اینا هست که میدن، میگه این آمارا خیلی روش حساب نکنید. البته ترامپ هم توی انتخاباتش همینو میگه، میگه وقتی اینا میگن 9% 10% این دروغه، 40% مردم بیکارن. شما اگه 5 سال بیکار باشی، دولت بهت کمک میکنه 18 ماه بعد، میکنن 36 ماه بعد، بعد از 5 سال دیگه شما از آمارا میری بیرون. حتی هنوز اگه بیکار باشی توی آمار بیکارها نشون داده نمیشی. آقای چمنارا، این چیزی بود که من میخواستم شما تو اون فیلمه ببینی، نه اینکه آقای سوربی. مشکل من اینه که همه راجب امام زمان میدونن ولی راجب من نمیدونن. شما نتونستی بینندت رو جلب کنی، شما نتونستی، شما پیگیر نیستی. شما میگی من آقای سوربی هفته آینده یک ساعت در این مورد صحبت میکنم، میری مثلا میری یه عروسی، بعد که میای دیگه خستت نمیاد. اونا پیگیر بودن، هر کی موفق شده پیگیر بوده. همین ماجرای ترامپ تو این فیلمه راجع به این صحبت میکنه. دوستان حتما این فیلم رو بعد از برنامه من ببینید. خب میدونم بیننده من معمولا بالای 50 سالن، بعد از هر یه فیلمی که میبینن یه دستشویی و یه چایی و یه سیگاری باید برن. من صبر میکنم 4-5 دقیقه بعد اون فیلم رو شما بیان ببینید بعد از برنامه، و کاغذ قلم بردارید بنویسید، قلم و کاغذ بردارید بنویسید چیزایی که از این یه فیلم یه ساعته یاد گرفتید. حتی اگه باشون مخالفی، چیزایی رو که میگن دروغه، شما بنویسید نظر بدید، بگید آقا این که میگه اینجوری دروغ میگه. من برید نگاه کنید زیر خود همون فیلمی من نوشتم آقا شما چرا دروغ میگی، میگی اکثریت مردم به ترامپ رای دادن. اولا اکثریت مردم به ترامپ رای ندادن، یه عده زیادی مثل خود من اصلا رای ندادن. دلیلش این بود که آخر کار ته این دیگ انتخابات مونده بود ترامپ و کلینتون، یکی شارلاتان یکی پدرسوخته دروغگو، و من گفتم به هیچ کدوم از اینا رای نمیدم. چون شما میری رای میدی به نمایندت، به اون که حرف شما رو بزنه. این به اشتباه هست که ما بین بد و بدتر میریم بد و انتخاب میکنیم.
احتمالاً تو یکی دیگه از همین فیلمایی که دارم 5 تا 6 تا فیلم دارم امروز، تو یکی از همینا میگه سیاست، وقتی شما میگید سیاست به اصطلاح سیستم بد بود، یعنی چی منظورتون از سیستم چیه؟ میگه سیستم یعنی حکومت. حالا اگه حکومت شاه باشه میشه سیستم دستگاه پادشاهی، اگه حکومت شیخ باشه، آخوند باشه، میشه سیستم دستگاه آخوندی. میگه بد بود منظور خراب بود، خراب بود منظورتون چیه؟ میگه اینجوری بود که یک آدم خوب اگر میومد توش ازش یه آدم بد میساختن، یه آدم بد اگر میومد بدتر میساختن، و مردم هیچ آدم خوبی تو سیستم نداشتن، یا بد بود یا بدتر. شما ببینید همین آقای دکتر منوچهر گنجی یه آدم خوبی بوده، دنبال آزادی، طرفدار جبهه ملی، دنبال اهداف مصدق، وقتی میاد تو رژیم یه دفعه صحبت بکنه میگه این حکومت، این حزب رستاخیز، شما فکر نکنید یه حزب تک حزبی کشورهای دیکتاتوریه، این یه حزبیه که آقای شاه مدیر عاملشه. اونهای دیگه هم همینه، چه فرقی میکنه؟ چی شده؟ این اگر خوب بوده بد شده، اگرم بد بوده نشون نمیداده حالا بدتر شده، علنا نشون میده. اینم از این. و اما دوستان جمعه کانون آوا، آقای محمد رزاقی میان برنامه دارن و یه فیلمی هم به نام اسرار پشت پرده اوورسورس براتون نشون میدیم که دو تا جوان رفتن و توضیح میدن که چگونه، مثلا از لحاظ آقای این توشیزی، من میخوام ببینم این برنامه خودسوزی سال 2003 که به دلیل اینکه پلیس فرانسه رفته خانم رجبی رو گرفته با مبالغ زیادی پول نقد و این غیرقانونی بوده تو آمریکا، این خودسوزی ها رو شما چجوری توجیه میکنید؟ این دوتا خبرنگار این فیلم رو جمعه ساعت 12 ظهر برنامه ما شروع میشه به وقت نیویورک و 9 صبح به وقت کالیفرنیا غرب آمریکا. و اما خانم یاسمین یا یاسمن مقبلی، شهروند ایرانی تبار آمریکا، شهروند ایرانی تبار آمریکایی، یکی از اعضای پروژه سفر به مریخ است. فقط برای اینکه یاد آقای سلیمانی بدم که به دوستان بی تربیت و بی شعوری مثل اون آقای شهرام خلبان یادشون بده، یه آقایی وقتی که من عکس این خانم یاسمین مقبلی رو گذاشتم روی فیسبوک، همونجوری که اون روز اومدم اون خانم ایرانی که دوست، یعنی یه دختر جوانی رو کشته، میخواست شوهر خودش هم بکشه که برسه به معشوقش، اونو میگیم. خب وقتی هم یه چیزی درست و خوبه میایم میگیم دیگه. تا اینو گذاشتم یه آقایی به نام حسام جون، خب همین که اسمش حسام جون عکس نداره، اینا دیگه معلومه کیه، یعنی یه آدمیه فقط مزاحم تو فیسبوک، درسته؟ آمده نوشته، ببخشید من اینو میگم، نوشته که مثلا چیز ایرانی توی کره ما، توی کره مریخ. من فوری هم پاکش کردم هم بلاکش کردم. اینه آقای سلیمانی، حمید گرامی، من به شما احترام میذارم به عنوان یه دوست، شما نباید بخندی. اگه یه نفر داره به یه کسی بد میگه نباید بخندی، باید به رویش اون بخندی، اونم در قسمت خصوصی بهش بگی واقعا چقدر احمقی. بعدم این شما که انگلستان هستی، درسته؟ چون نوشتید نمیدونم این برنامه تو انگلستان کی پخش میشه، انگلیسی نوشته، بله، you are so Iranian. وقتی میگیم so Iranian یعنی بابا تو دیگه خیلی ایرانی هستی. منظورتون چیه؟ خیلی ایرانی هستم بعد میگی آخوندا؟ خودتونم نمیفهمید چی میگی، فقط این عقده باعث میشه شما زر بزنی. آقای شهرام چی بود فامیلی سیدان، گفتم منم اگر مثل خودت باشم برمیگردم بهت میگم تو یکی دیگه خفه شو، تو که عربا مامان تو ترتیبش دادن سید شدی، سیدم نه، سیدان جمعه، درسته؟ یعنی چند تا عرب حضور مادرت رسیدن و سلام کردن، سلام و علیک. آقای شهرام سیدان نهاوندی، شما هنوز نفهمیدی با کی طرفی، و خیلی خوشحالم که تو واشنگتن هستی، امیدوارم یه روز شهامت اینو داشته باشی یه جای اگه منو دیدی بیای بگی سوربی، من همون هستم که اون روز به دلیل حماقت اون چیز رو نوشتم و ازت عذر میخوام. یا اگر گفتی من نوشتم و هنوز هم
همین باور رو دارم، اون وقت میان بیرون، به قول معروف میان بیرون از کافه با هم صحبت میکنیم. چی بگم والله، ما تو آمریکا هم که میان باید مردم رو دعوت کنیم به لات بازی و نمیدونم دوئل و خب. و اما اون فیلمی که بهتون گفتم اینه، مسائل داخلی و بحران‌های شکل گرفته در آمریکا که یکیش تبعیض نژادیه که الان به صورت خیلی واضحی علنی شده، یکی دیگرش حکومت ثروتمندان هست. و شما هم میتوانید دوستان ویدیوهای دلخواه خودتون رو یا برنامه‌های خودتون رو از تلویزیون مردم پخش کنید. امروز یه دوست تماس گرفته بود به نام آقای شمس و من بهش گفتم شما میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید با هزینه خیلی کم. ایشون نوشت آقا من 50 خورده سالمه، قلبم درد میکنه، پناهجو هستم و اینها. براش نوشتم خب ویدیوهات و آدیوهات رو با صدای خودت ضبط کن بفرست، من برات پخش میکنم. ولی میخوام اینو به دوستان بگم، والا من از 32 سال پیش پناهجو بودم، اگه یه جایی به ما اجازه میدادن دو کلمه حرف بزنیم، اگر قرار بود شب 4 تا آبجو بخورم 3 تا نمیخوردم، یه دونه میخوردم، پول اون 3 تا رو میدادم با اون که اون صدای منو پخش کنه. شما احتمالا سیگارتو میکشی، آبجوتو میخوری، کافیتو میخوری تو خیابونای نمیدونم معروف استانبول یا هر جا که هستی، ولی وقتی میخوای یه جایی پول بدی اون ذات مفتخوری سو ایرانیان ما علم میشه و میگه آقا من پناهجوام، من پدرم یتیمه، مادرم نمیدونی با چه مکافاتی همسر پدرم شد. عادت کردیم سرمونو کج بگیریم، بلکه یه کسی یه پولی بندازه کف دستم. ولی اون وقتا بچه‌ها اذیت میکردن، این گداهایی که اینجوری کرده بودن میرفتن توف مینداختن کف دستشون فرار میکردن. من هیچ وقت این کارو نکردم، اگه کرده بودم تا حالا 100 بار عذرخواهی میکردم، نکرده بودم، چون از همون روز اول فکر میکردم که این کار اشتباهی. خب سوربی، من نمیدونستم شما استاد بزرگوار و معزز و برجاوند هستی. این از اثرات کافی یا قهوه زیاد بر روی مغز هست. نه این دوستمون افغانی بود، لطف داره. من دوستم بهتون میگم برعکس ایرانی ها که به یه عقده‌ای یک تنفری نسبت به افغانی ها دارن، من توی شیراز که بودم خب مشکلی با اینا نداشتم، کارگر بودن، بنده خدا زحمتکش بودن. آلمان که بودن با یه سریشون آشنا شدم، خیلی آدمای خوبی بودن، به قول خودشون مقبول، متین، با معرفت، و من بدی از اینا ندیدم. حالا بعضی از ایرانی ها چرا اینقدر با افغانی ها بدن؟ به دو دلیله، یا اینکه یه اشکالی دیدن، یا اینکه عقده دارن، فکر میکنن اینا بهترینن و اونا بدترینن. آقا این افغانی ها از من و شما فارسی بهتر صحبت میکنن، فارسی اونها از من و شما اصیل تره. برید یک کمی تحقیق کنید، برید راجبش بخونید. در اصلا این دوست افغانیمون آقای علی شیر روانیار ایشون بودن، من ازشون ممنونم. ولی دوست عزیز، همونجوری که آقای علی دایی هم گفته، نه دست کسی رو ببوسیم، نه به کسی بی خود استاد بگیم، نه به کسی بی خود پدر بگیم، چه کوروش باشه چه فردوسی باشه. اگر شما پدرتو میشناسی، اگر پسر پدرت هستی، اگه نه مثل این دوستان بی پدر بزرگ شدی و هر کسی اومده خونتون از مامانت پرسیدی این کیه، گفته باباته، بعدم عکس فردوسی اونجا بوده برای که گندش بالا نیاد، گفته از این به بعد بگو فردوسی پدر منه، اون دیگه به شما برد بس، به من مربوط نیست. من بابامو میشناسم، میگم الانم اینجا خاک شده، گاهی وقتی هم وقت کنیم سر خاکش میریم. و اما ببینیم که این پیغام، یک پیغام 1 دقیقه‌ای برایتان در جواب فرمایش شما گذاشتم. چقدر قشنگ این آقای سهراب چمنارا کار میکنه. من باور کن پیغام رو الان دیدم، قبل از پیام ایشون گفتم 847 آشناست جواب بدم، بعد گفتم نه آقا، حالا یک کسی یه چیز گفته، ما هم که اینجا بمب ساعتی هستیم، منتظریم تیک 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 این برسه سر ساعت منفجر بشیم. ببینیم دوستان، آقای سهراب چمنارا احتمالا بیننده برنامه است الان، چی گفتن، بفرمایید. آقای سهراب چمنارا هستم، درود بر شما، سلام بر شما. عرض کنم شما
یک ویدیویی میفرستید، فکر میکنید که تمام بینندگان شما از داستان خانواده راتشیلد خبر ندارن. به شما یک وبسایت معرفی میکنم به نام forbiddenknowledge.com. اونجا سرچ کنید، تمام این داستان ها اونجا نوشته شده با دیتیل. از اون مهمتر، امروز دیگه ملاقات هایی در بیلدرزبرگ اروپا عیان شده و مردم میدونن چیه که یک عده دور هم جمع میشن و تصمیمات برای دنیا میگیرن. این چیزهایی که شما میگید یه چیزهایی که همه میدونند. حالا من نمیدونم چطور شما اینو کشف کردید و این هیچ ربطی به آینده ایران نداره و هیچ کمکی هم نمیکنه. شما میخواید بگی که فرض بفرمایید که اینها تصمیماتشان در یک دولت پنهانی گرفته میشه. اینطوری نیست. حالا شما موضوع آمریکا را فراموش بکنید و بچسبید به ایران و در مورد آینده ایران صحبت کنید. من دارم حرفی که به شما میزنم اینه که آقا جان، یک عده‌ای مثلا، اولا شما گفتی نوشتی یک دقیقه، کلک زدی، 3 دقیقه صحبت کردی، الان دقیقه زمانمون 1:23. آقای چمنارا، شما شاخه به شاخه میپرید. این یه دوستی داشتیم، یه مدت دوست شما بود، معتاد بهبانی، این یه حرف تو زندگیش درست زد، گفت سر یک بحث مشخص بیاین با هم صحبت کنیم. ولی چون نشه بود، رفته بود دوا کشته بود، اومده بود اونجا هم عرق خورده بود، بلند شد رقص عربی کرد. برید ببینید دوستان، این تو تلویزیونه. شما سر یه بحث معین، شما خودتون میگین راتشیلد و خودتون میگین توی فوربیدن نالج اینها دارن میگن که این نشست هاشون فلانجا بوده ولی الان برملا شده، یا همه میدونن، قربونت برم این برملا شده، یه جای دیگه میرن که من و شما ندونیم. همین کمپ دیویدی که 2 هفته پیش رفتن نشستن جواب دوست افغانیمون، چجوری شد یه دفعه اون شب تصمیم گرفتن به افغانستان دوباره نیرو بیشتر بفرستن؟ بله الان هم میگن تو کمپ دیوید هستیم، ولی شما میدونید که تو کمپ دیوید چه گذشت، چه کسایی بودن. بعدم دوست عزیز، من این چیزی که میفرستم عمومیه آقا. روزنامه وقتی پخش میشه تو اون قسمت چیش نوشته که یک نفر یک ماشین داره میخواد بفروشه. آیا شما زنگ میزنی به طرف میگی من ماشین نمیخوام؟ اونی که ماشین میخواد زنگ میزنه. یه نفر آگهی ازدواج گذاشته، گفته من نمیدونم زنی هستم، دختری هستم، زیبارو فلان بیسار، خیلی خوش اخلاق، تا حالا 6 بار شوهر کردم و طلاق گرفتم، میخوام ازدواج کنم. شما که از زندگیت راضی هستی، شما که همسر مهربان خوبی داری، کانون گرم خوبی داری، شما زنگ میزنی با اون خانم بگید که خیلی ممنون ولی من حالا فعلا نمیخوام ازدواج کنم، البته شماره شما رو نگه میدارم بعدا. نه عزیز من، یه چیز عمومی فرستادم. شما یا برمیداری نگاه میکنی میخونیش میگی سوربی اینجایی که گفته این درسته، این دروغ فلان. شما به دلیل اینکه رفتید توی این forbidden knowledge، حالا فکر میکنید هر نالجی که میدونید این خیلی محرمانه است، ولی جالب خودتون بلافاصله میگید همه رو میدونن. آه شما مهندس بری، شما نیروگاه های ساختی که من بهش افتخار میکنم، از اونی که اون خانمه میخواد بره کره مریخ، یه جایی گفتن بیان اسم نیستین، اینم اسم نشته برنده شد، بعدم 4 تا آموزشش میدن میشینن اینا که کسی اونجا کنترل نمیکنه، که اون بدبختی که میشینه اونجا G4 و G7 و فلان انقدر میلرزه، همه جوش هم پمپرز و دایپرز و پوشک بسن، شاش و انا همه چی تو خودش خالی میشه، اون که کاری نمیکنه، از اینجا میفرسنش بالا، به همین خاطری که میمون میفرسن بالا، سگ میفرسن بالا. من دارم به شما میگم، شما که مهندس برق هستی، شما که ترابل شوتینگ خوندی، یادتونه با این قلمای رپیدگراف بود چی بود، روی کاغذ کالک میکشیدین، اونایی که رشته ساختمون بودن میکشیدن، بعد میرفتن بلوپرینت میگرفتن، چی بهش میگفتیم حالا یادمون نیست، ولی ماها که رشته برق بودیم یه کاغذایی بود مثل کاغذ مومی را روغنی بود، خیلی هم گرون بود، میخریدیم با این قلما هم یه جوهر مخصوص داشت، اینجوری تلق تلق میکردیم خوش نشه میکشیدیم. آقا شما رو نقشه اگه بکشی بده دست من، من میگم آقا این RST اینجا 3 تاش خورده به هم منفجر میشه. یادتونه وقتی یه ژنراتوری میخواستیم کار بندازیم با برق شب، میگفتن اینو باید سینکرونایز کنی،
خیلی ها میگن که آقا این که RSDه، اینم RSDه. آقا RSD این جنراتوره با RSD اون جنراتوره فرق میکنه. باید یه لامپی بذاری وسط، یه دستگاهی بذاری وسط روشن کنی. اگه این روشن شد، این RR نیست، این آره اینه، اینم آره اینه، ولی این دوتا برای همدیگه RR نیستن. شما هی داری زور میزنی آقا این دوربین اصلا دیگه اون 20 دلاری هم که دادین نمیخوام. بیاین بشینید به مردم بگید شما چه کار میخواییم بکنید، چون خلاصه صحبت های شما اینه که بشینید سال 2020، ببخشید اینو میگم، شما دارید کاری رو انجام بدید که صبح یک شنبه این پدر سوخته های کشیش انجام بدن. تفاوت شما اینه که چون آدم شارلاتانی نیستید پول نمیخواد، ولی دارید قول و وعده و وعیدی میدید که خودتون هم بهش اطمینان ندارید. آقا شما فکر میکنید سال 2020 همه چیز درست میشه، من منزل شما رو میخرم توی آمریکا، 4 سالم بهت اجازه میدم تو خونه مجانی بمونی، ولی حاضر نیستی بفروشی چون میدونی که نمیشه. آقا تا روزی که یه خمینی پیدا نشه ریسک کنه، تا روزی که یه سازگارا پیدا نشه میگه من با 8 دلار رفتم ایران، تا روزی که یه قطبزاده پیدا نشه، تا روزی که یه بنی صدر پیدا نشه، شما هی بگو من رفتم با اپوزیسیون صحبت کردم. آقا با کدوم اپوزیسیون صحبت کردی؟ با کدوم اپوزیسیون؟ اسمشونو بگو تو من بگم چند نفرم. آقای دکتر آبار، این بدبخت، نگاه نمیخوام قیافه کسی رو زیر سوال ببره، ولی شما نگاه بکنین آدم، این آدم کسی بود که صبری حسن پور رو دو دستی داد تحویل آخوندا تو ایران. آقا جون شما بیا بشینیم صحبت کنیم، مردم نگاه میکنن، شما میشینی اینجا، منم میشینم اینجا. حالا لطف کردی دوبار که اومدی اینجا سر زدی به ما، کتاباتونو دادید، ممنونم، ولی الان که دیگه میتونیم با اسکایپ بشینیم بغل دستم، شما اونجا هستی من اینجا هستم، شما بشین صحبت کن، من ازت ایراد میگیرم، من صحبت میکنم شما از من ایراد گیر. این کلمه ایراد شاید درست نباشه، من به شما میگم نه آقا اینجا این اشکال داره. مگه شما ما اون برقا رو که میکشیدین نمیگو خب اینجا چطور میشه؟ حتی یادم یه منحنی میکشیدین که یعنی این سیمه از روی این رد میشه، فکر نکنید این سیمه اینجا جعبه اتصال هست یا ترمینال هم بهشون میگفت. خب ببینیم آقای چمنارا چی میگه، بفهم. من فرض کنین همین آقای دکتر احمد نصر احمدی، آقای دکتر آریان پور، آقای یارشا پارسا، دوستان دیگری، افراد فرهنگی قانون اساسی نوشتن، دور هم جمع بشن یه پیشنویس قانون اساسی با هم توافق بکنن که اگر همچین چیزی اتفاق افتاد اون رو به داخل ایران پیشنهاد بکنن که در انقلاب بعدی شعار مردم بشه قانون اساسی، نه مرگ بر این زنده باد بر اون، نمیدونم این چه. و این چیه که شما دنبال رهبر هستیم، رهبر آینده باید قانون اساسی وجود داشته باشه که بگه آقا این قانونی است که من میخوام شما را رهبری بکنم. و هزاران جوان شرواجد و شرایط در داخل ایران هستند که در انقلاب بعدی رهبری به عهده خواهند گرفت. حالا شما هی حرف منه بچرخانید به این که من هیئت بردم ایران. بابا جان یه کاری ما 20 سال پیش کردیم، یه هیئتی بردیم ایران و هیچ کاری هم نشد، برگشتیم آخرش احمدی نژاد اینا تو موتور سوار بود اون موقع، این اصلا حتی فرماندار اردبیل هم نبود، تو وزارت و احمد اتوبوس همه 3 نفر بودن، حمله کردن و در همه چیز تمام شد رفت پی کارش. بنده مثلا حرفی در این مورد نمی زدم. من چیزی که به شما گفتم اینه که من در مید امریکا کامیتی و فارین ریلیشن شیکاگو تو جلساتش می رفتم خوش می دادم. بله، این 3 دقیقه خوشبختانه یا متاسفانه این تلفن ما 3 دقیقه بیشتر نمیتونید صحبت کنید، این باعث میشه یکم منظمتر مرتبتر صحبت کنید. دوست عزیز، من میتونم آرزو کنم که یه باغی درست کنم که اصلا این درشو که باز میکنین درخت ها بلند شن، سلام کنن، خوش آمد بگن و از من بپرسن امروز میوه چی دوست داری. من اگه گفتم انگور، فوری این درخت ها برن اون آخر درخت انگور بیاد جلو، اگه گفتم هندوانه اونا برن عقب، اون هندونه از پایین بیاد. آرزو همیشه گفتن بر جوانان عیب نیست، ولی این آقای دکتر ایران بومی یه حرف خوبی میزنه، میگه آقا به ما اشتباهی گفتن خواستن توانستن است.
خواستن توانستن نیست، خواستن در حد دانش، در حد توانستن، توانستن ها میتونی انجامش بدی. خواستن بیش از حدمون میشه یک رویا، یک آرزو. اینایی که معتادن، اینا کسایی هن که بیچاره ها خواستند نتونستن، چون خواستشون بیشتر از توانشون بوده، موندن توش معتاد شده. میدونم، مطمئنم که شما معتاد نخواهی شد، شما آدم بسیار سالم و خوبی هستی، حتی اینجا که بودی به من یاد دادی چجوری خوراک بخورم، چجوری خوراک سالم تر بخورم، راه برم، ورزش کنم، اینها. ولی دوست عزیز، این که شما آرزود این باشه که وقتی انقلاب شد همه تو خیابون ایران بیان بگن قانون اساسی، قانون اساسی، بعد کی میخواد رأی گیری کنه؟ شما برید یه ویدیوی هست مال آقای مهدی خزعلی و ببینید، میگه اولین انتخابات ایران، دموکراتیک ترین انتخابات ایران، که چه عرض کنم، میشه بلکه گفت تو جهان دموکراتیک تر بوده، چون همه اولی که اومدن با حسن نیت اومدن و به همین خاطر گویا بنی صدر 11 میلیون رأی بیشتر آورد، یعنی اونایی که از حزب جمهوری اومدن اینا 600 هزار تا رأی گرفتن، به 1 میلیون هم مثلا نرسیدن. یه چیزایی اینجا، حالا آمار برام مهم نیست، مهم اینه که اون روز اونا اونجوری انتخابات را انداختن، بعد ببین به کجا رسید. و 8 سال پیش که خودشونی ها را انداختن تو حصر. من دارم اینو میگم، آقا شما آرزو داشته باش، امید داشته باش. طرف هر روز میره بلیت لاتاری میخره که 500 میلیون برنده بشه، ولی به کسی نمیتونه بگه که آقا من میخوام آپارتمانتو بخرم، اینها، اینم 500 میلیون. طرف میگه آقا برو دیوانه شدی، برو هر وقت 500 میلیون گیرت اومد بیا آپارتمانو بدم. من دارم امروز به شما اینو میگم، شما باید یا برنامه داشته باشین، همین فرهیختگان بیان با هم توافق کنن، مثلا اون آقای دکتری که بنده خدا آمده بود اینجوری، این با شما توافق کنه که چی؟ که میاد ایران، این تازه سوار هواپیما بخواد بشه، بهش میگن آقا نامه از دکترت بیار ببینیم قلبت اجازه میده سوار هواپیما بشه. از تو این چیزایی که مغناطیسی رد بشه، اصلا شیون و شین میره بالا، همه دستگاه جیغ میزنن، زانوش آهنیه، نمیدونم باسنش آهنیه، دستش فلانه، تو قلبش آهنیه. نکن آقای چمنارا، ما فکر میکردیم، هنوزم فکر میکنیم که شما آدم خوبی هستی، آدم خوشدلی هستی، آدم خوشقلبی هستی، ولی اگه من فردا به هم بگن آقا بیا قلبتو بده آقای سمنارا جراحی کنه، میگم نمیکنم، آقا ایشون مهندس برقه، ایشون که دکتر قلب نیست، صحبت از جراحی شد، بذاری من یه چیزی براتون بگم، شاید شما هم بیا. این دوست ما تو فرهنگ تو اداره آموزش پرورش کالیفرنیا کار میکنه، فکر کنم از منم مسنتر باشه، بنویس ببینم از من مسنتر یا نه. من 1956 هم. نوشته آقای چمنارا بهتره کتاب آرزوهای برباد رفته را تفسیر کنه، عقیده شخصی من است. میگه این عقیده شخصی من، شما آرزوهای برباد رفته کتابش من ندیدم، حالا نخوندم. و خب راجع به جراحی، دوستان اگر شما هم مثل من از عینک زدن، که تو آمریکا بهش میگن عینک پوشیدن، خب این خیلی چیزا بوده، ما تو ایران میگفتیم میکنیم برمون میپوشیم فلان، اینجا یک معنی دیگه میده. در هر صورت اگر خسته شدید و ناراحت هستید و قبلا یکی دو بار رفتید و بهتون گفتن به خاطر شکل قرنیتون رو نمیدونم به خاطر این و این نمیتونید جراحی لیزر داشته باشید، بنده بعد از این که همین به منم دو بار گفتن و هرچی ازشون پرسیدم هی توضیحاتی که میدادن من نفهمیدم، بالاخره یه روش جدیدی آمده که توی این روش جدید اولا اون به اصطلاح روی قرنیه شما اون پوست واقعا این چشم شما تو کامپیوتر رو اینا نگاه کنید، عجب سیستمیه. شما ببینید یه دستگاه هنوز درست نشده که بتونه خودش، هی میگه آتو فوکس، باز دروغ میگه، باز میگه حالا اگه خواستی دست بزن روش اینجوری کن اونجوری کن، بعد گیج میشه بین صورت ها، ولی این چشم نزدیک نگاه میکنی اجست میشه، تنظیم میشه، دور نگاه میکنی دور تنظیم میشه. روش قدیمی با یک چیزی که مثل پوست خیار و اینها میکنن، خیلی تیز یه لایه از رو چشم شما بر میداشتن، اون زیر لیزر کاری میکردن میبستن. روش الان دیگه اون تیغ استفاده نمیکنه،
و روش الان حتی قرنیه چشم شما اون آستیگما و اینها دیدید که وقت آستیگما یعنی اینکه این کره اون چیزه با اگه باید دایره باشه کروی باشه بیزیه مثل توپای فوتبال آمریکا، اینا رو هم میتونه تنظیم کنه. خبر خوب این که به ما گفتن که آقا میتونی جراحی لیزر داشته باشی. بعد خبر بهتر این که گفتیم بابا ما که خدا هر چی نعمت بوده داده به ما، دوربین نیستیم، این دوربین هستم و نزدیک بین هستم اما معنیش نمیدونیم. مثلا طرف میگه من دوربینم، یعنی چی؟ یعنی دور خوب ببینیم. بمانه ما یه زمانی دور خوب میدیدیم، دور و نزدیک رو میدیدیم، بعد شد نزدیک رو نمیتونستیم ببینیم، هی دستمون اینجوری کردیم، هی دوستانم به شوخی گفتن آقا چشمت ضعیف نیست، دستات کوتاه. گفتیم اوکی، بالاخره رفتیم ریدینگ گلاس گرفتیم، کتاب عینکایی که برای خوندن استفاده. یه زمان دیگه گذشت، دیدیم نه خیر آقا دیگه دورم نمیبینیم، عینکایی گرفتیم که پایینش برای خوندنه، وسطش برای کامپیوتره، بالاش برای اینه. ولی این ماجرا عینک مخصوصا با کاری که من میکنم، کار ویدیو، خیلی اذیت میکنه. میری یه جایی نگاه میکنی، بعد یادت اگه نباشه که با عینک هستی فلان تصویره کمی چیز میشه با دوربین، خود دوربینم دوستان اون پشتش یه چیزی داره به اصطلاح برای اونایی که اگه عینکت باهات نباشه توش که نگاه میکنی اونو میچرخونی، یه ذره بینی اینجا مثل عینک میاد جلوی تو. در هر صورت ما گفتیم بابا اگه میشد خوب میشد. دو بار رفتیم مثلا 7 سال پیش و 4 سال پیش، گفتن نه. بعد اینا خوب چیزاتون رو نگه میدارن، بعد فرستادن که یه روش جدید اومده چنین و چنان، مژده هر یه چشمم $250. یکی هم نیست بهشون بگه اینجای بابای آدم دروغگو. ما رفتیم اونجا دیروز، خب طبق معمول همون دوایی رو می‌نویسن که چشمتون رو باز میکنه و طرف دیده بودی، میگه آقا چشمتو باز کن، چشم باز کردن خیلی خوب نیست، نور زیادی میره کورت میکنه. در هر صورت $250 $250 دونه $2400، یعنی نزدیک $5000 میخوان بگیرن. میگم شما گفتی $250، خانم دکتر مصری هم هست، اولا فکر کردم ایرانیه، گفتم شما ایرانی هستی؟ گفت نه اتفاقا، چون اسمم سارا بود یا سارا، گفت که اتفاقا هر کی میاد اینجا از من میپرسه که ایرانی هستی یا نه، ولی ما یه دکتری داریم به نام خانم فریده، اون ایرانیه، امروز نیستش و فلان. نه خلاصه نسخه $5000 داده دست ما، حالا ببینیم چه جوری میشه. اینجا حسنش اینه که شما میتونی فینانس کنی، فینانس یعنی وام بگیری ازشون، و خیلیا خودشون این کار میکنن. حالا میدونی مثلا ماشین شما میخری، اگه قسطش ندی میان ماشینه رو میبرن. اگه چشمتو جراحی کردی پولشو ندادی چیکار میکنن؟ میان چشمتو در میارن میبرن. در هر صورت این مژده برای دوستانی که اگر شما هم مثل من چشمتون جوری بوده که اون جراحی های لیزر و لیزیک و اینها تا حالا بهتون دست به اصطلاح دست رد به سینه‌تون زده و شما رو گفته you are not a good candidate برای این کار، candidate یعنی نامزد، شما نامزد خوبی برای این جراحی نیستی، این برید یه بار دیگه شاید با این روش جدید باشید. دوم این که وقتی من به اینا گفتم نزدیک و دور، گفتم ما میتونیم چشمتو برای چیز کنیم دور، مثل موقعی بشی که 40 سالت شد و شروع کردی نزدیک عینک زدن. همونم یاد اونه یه عینک های گربه مثل آقا موشه میخریدیم اینجوری که کتاب که میخونیم اگه مثلا یکی با اون حرف زنه اینجوری. در اصل گفتم که خب من اگه بخوام اصلا از شر عینک راحت بشم اینجوری تو این چیشای کور شده کور نشده بیننده هم نگاه کنم باید چی کار کنم؟ خانمه گفت که یه چشمتو میکنی برای دور، یه چشمتو میکنی برای نزدیک. تا اینو گفت من شروع کردم خندیدن. گفت شما چرا میخندی؟ گفتم من یاد یک برنامه افتادم وقتی که دانشجو بودم توی ایران بودم، یه دوستی به من گفت که آقای سولی من تازه رانندگی یاد گرفتم و هر شب تو خیابون رانندگی میکنم برام بوق میزنن، فوش به هم میدن، بعضی ها حتی میپیچن جلوم که نزدیکی بزنم بهشون، و به نظر میرسه من این نور بالا و پایین درست استفاده نمیکنم، شما میتونی اینه به من یاد بدی؟ گفتیم باش. رفتیم نشستیم تو ماشینشو، گفتیم که ببین این نور پایینه، مال پیکان با پا بود، فشار میدادی تلق میمد بالا تلق میره پایین. اونایی که میدونن توی چراغ ماشین یه لامپه
یه فیلمان مشترک، یعنی چیز مشترک داره، یه فیلمان اینجوریه برای نور پایین، یه فیلمان برای نور بالا، که اتفاقا برعکسه، اونی که نور پایینه بالا میندازه پایین، اونی که نور بالاست پایینه میندازه بالا. و بهش گفتم اینجوریه و قانونش اینه. البته تو ایران شما وقتی که داری رانندگی میکنی هیچ کس تو جاده نیست، بزن نور بالا. اینجا هم بهش میگن های بیم، این بیم نور و بیم و اینا رو میگن. راستی سعید اون مشکلت با شم و وات و ولت و اینا حل شد، اگه نشد تو برات بیشتر بفرستم. بهش میگن های بیم، اوکی؟ بعد جدال، ببینم جدل یا جدال نوشته. آی سوربی حاضرم که در یک برنامه با شما فقط درباره این نقشه راه برای آینده ایران با هم بحث کنیم و واقعا خدمت همدیگر برسیم. آقای چمنارا هر وقت میاد اینجا به من میگه بیاران چه داری زمردی و زور. من بهش میگم آقا من که با شما دعوا ندارم، من اگه کشتیگیرم اون موقع بودم الان گردن درد، کمر درد، پا درد و دیگه خبری نیست. و من که مثل این دیوونه های طرفدار نمیدونم احزاب مختلف نیستن که هی بگم من 40 سال پیش این بودم هنوزم هستم. این نقشه راه آقای چمنارا را برگردیم به اون ماجرا. باشه آقا، من اصلا این برنامه رو مهمون من باشید، شما هم نمیخواد من خارج بدید تا حسن نیت من به شما ثابت بشه که آقا من فقط برای پول نیست که به شما میگم، شما که گفتی ویدیو توضیح میدم چی شد توضیح ندادی. من اون روز شما برنامه رو نگاه کنید، میگم یه دوستی قرار بود دوشنبه مهمان من باشه، تا جمعه کلی قربون صدقه و فلان و اینها، نمیدونم دوشنبه قراری گیرش اومده، یه جایی داشته کار میکرده، اینها اصلا هیچ خبر اش نشده. حالا امیدوارم سلامت باشه. بعد پیش خودم فکر کردم، اتفاقا به این آقای مهدی ذوالفقاری هم میخوام بگم آقا دیگه آدمای مجانی به من معرفی نکن، همون اول بهش بگو که این سوربی پول میگیره. حالا ماجرای چراغ نور پایین وانی و بگم توضیح بدم. آقای چمنارا اذیت نکن، نه پر تو حرفمون. دوستان عزیز با آقای چمنارا صحبت میکنم، اگر مایل باشن جمعه 3 بعد از ظهر، میدونید ما جمعه ها بیشترین بیننده ها رو داریم، به همین خاطر بود که آقای دکتر افشارها همیشه تلاش میکرد جمعه برنامه داشته باشه. حتی آقای مصطفی زادم یه بار میگم منم جمعه میخوام، خب من اومدم گرفتم این نبوده و جنگ و جدل و فلان اینا. اگر خواستید آقا جمعه شما ساعت 3 بعد از ظهر با من باشید تا برنامه، تا درباره همین برنامه و هدف راه صحبت کنیم. بسیار عالی، شما اینو کشیدی آوردی، خب درست، همه چیش خوب. حالا با چیکار کنیم؟ حالا با چیکار کنیم؟ کی شروع میکنیم؟ کی میری؟ از کجا میری؟ آقا از شارلوتسویل راه افتادن دارن میرن واشنگتن، برنامه گذاشتن 11 روز وای میسی. نه مثل این بدبخت خدا زده فاضلی و حخا و مخا و اینا رفته بودن از نیویورک راه افتاده بودن، بعد یکی میگه آقا کنار ماشین نزدیک بود یکی بزنه بکشتش، برنامه میذارن آقا یه ماشین جلو میاد پشتش قشنگ مینویسه که مثلا یه مش اولد فارتی دارن پشت ما راه میافتن یا وایلد لودی فلان فلان اینجوریه. بله این برنامه خوبیه، این کاغذ خوبه، این کتاب خوبه، این دفتر خوبه، این ببین من کتاب شما رو میز دارم، اینا این کتاب شما هم خوبه، ولی چه کارش باید بکنه؟ اون وقتا یادتونی میگفتن برو آب بکن روش بخور، کی میگه برو آب بکن روش بخور؟ دعا نویسا این کار میکردن، دعا مینوش میداد به طرف، چون خودش باور نداشت میگه حالا برو آب بکن روش بخور خوب میشی، شما فعلا پولتو بده. این کتاب شما اگه دعا نیست، اگر برنامه کاره، اگر بلوپرینته، اگر کاغذ کالک مهندسی برقه، خب ما اینو کرد درست کردیم، چیکار باید کنیم؟ بنده این تابلوهای کاشی حافظ شیراز رو، من و آقای نصیری و آقای قاسمزاده و یه مهندس صالحی بود ما درست کردیم. آقا همینجوری که نرفتیم سفاز رو برداریم بکنیم تو تابلو، اومدیم تابلو رو دیزاین کردیم، متر کردیم، اندازه کردیم، رفتیم جاش فاوندیشن درست کردیم، تابلو رو ساختیم، سیما رو شمشا و ترمینال ها و این ترمینال ها که بغل سیما میرفت و اینجوری بود. شما فعلا کاغذش دستت جوکه بود، طرف رفت ساندویچ بخوره، بعد تنگش گرفت رفت توالت، اومد قطار رفته بود، گفت چی شد؟ گفت آقا قطار رفت، منم هرچی گشتم دنبال تو ساندویچ فروشی نبودی. گفت ببخشید رفتم هم دستشویی. گفت رفت غلط میکنه بره، تیکتش دست منه. حالا شما این تیکت گرفتی دستت، هی میگی غلط میکنه. آقا رفت قطار، بیا سوار شو. برگردیم به اون دوست ما که تازه ماشین
یاد گرفته بود و میگه هر شب تو خیابون بوق میزنن، فوش میدن، جلو من میپیچن و من نمیدونم چه کار خطایی میکنم. گفتم اینجوریه، شما وقتی رانندگی میکنی اگه هیچ کس جلوت نیست تو اون جاده که امروزا دیگه غیر ممکنه، برای اینکه بیشتر ببینی میذاری نور بالا. نور بالا که میزنی نور منعکس میشه به پایین این کاسه و پخشش میکنه بالا، همه جا رو میبینی، آهویی باشه 200 متریت میبینی، یه کسی به خاطر رد بشه میبینی، اینها میری. ولی به مجرد اینکه یه نوری دیدی از جلو میاد که یه ماشینیه، برای که چشم اون آزار ندی و اون کور بشه بیاد بزنه بلند بشه، هر ممکن نه کور همیشگی، هم ملحظه نمیبینه میاد میزنه به شما، شما کاری که میکنی نورتو عوض میکنی، میکنی پایین. اینجوری که البته ناگفته نماند تو ایران یه عده آدمای مریض مثلا راننده های اتوبوس میومد همچین نزدیک، حالا شما نور پایین اونم نور پایین، همچین که نزدیکت میرسید حالا یا فکر میکرد ازت رد شده، نورشو مینداخت بالا، شما تا یک دو سه ثانیه اصلا یه نور سفید میدیدی، فکر میکرد امام زمان ظاهر شده. خب به این گفتیم این کارو بکن، گفت والا من همین کارو میکنم، ولی بازم اینا بوق میزنن، فوش میدن، میپیچن جلو اینا. یه شب گفتیم آقا شب که چیز شد میریم حالا توی جاده، حالا باید برگردیم سر کلاس، بریم یه روزی شب ساعت شب بریم، مثلا شما تو اکبرآباد میرفتی و برمیگشتی دیگه تکلیفت معلوم شد، چشمتون روز بعد نبین. گفتیم بیا بریم، رفتیم ما دیدیم این میندازه نور پایین، پایین و بالاست، مثل همین چه شما که قرار بشه میندازه نور بالا، بالا و پایین. گفتیم ماشین تو مشکلی داشته سیم و اینا؟ گفت والا چند مدت پیش تصادف کردم، این گلگیر سمت راست اتفاقا فامیلمون هم هست، این علی آقای صافکار درست کرد و گفت که شما که مثل شبا نمیتونی خوب رانندگی کنی، میخوای یه کاری کنم که نور یعنی همیشه بیشتر ببینی؟ منم گفتم باش. یه کاری با این وایرا که اون نادان برداشته بوده، چراغ اینو یکیش کرده بوده نور بالا، یکیش نور پایین، یعنی شما هر زمانی که میزدی چه نور پایینت بود این بالا و پایین بود، چه نور بالا بود این بالا و پایین بود. من خیلی خلاصه به این طولانی برای این خانم نگفتم، خانم مصری، خانم سارا سیترویان چیزی، گفتم که اینه، منو یاد یک دوستی انداختی که این چون وارد نبود وایرینگ چراغشو عوض کرده بودن و هایبیم و لوبیم و قاطی کرده بودن و این بنده خدا هر کاری میکرده جلویا اذیت میشدن، فوشش میدادن و ما بهش گفتیم آقا این کاری نداری، بیا اینجا این سیمه رو قطع کن، این مال اینه، این اینه، نور پایین نور پایین، نور بالا نور بالا. امتحانش هم این بود، گفتم آقا روشن کن چراغ تو، من وای میستم جلو یکیش ببین کجای خیا کجای دیوار رو میبینی. گفت اینجا رو. رفتم جلو اون یکی، گفتم حالا با این کجا رو میبینی؟ گفت اونجا رو. گفتم حالا برعکسش کن، برعکس. گفت اینجوری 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 اینجوری. خلاصه یه کارای بعضی وقتا وایرینگ اگه اشتباه بشه آقای چمنارا، هم جلوی اذیت میشه هم به شما فوش میدن و بوق میزنن. این نمیخوایم به پیر و پاتالا توهین کنیم، ولی آقا دیگه وقتی پیر شدی، حافظ میگه بابا، حافظ میگه چون پیر شدی حافظ از میکده بیرون رو. شما کدام یک از این حزبار دیدی بیاد بگی من پیر شدم میرم؟ هی وای میسن آقای امیر انتظام فلانی فوت شد، آقای فلانی فوت شد، آقای فلانی فوت شد، یک کش نمیاد مثل یک آدم با شرف بگه من بابا پیرم، من مغزم کشش نداره. همینه که این ترامپ دیوانه تو 71 سالگی اومده چیز کرد، حالا برای 75 سالگیش هم داره تلاش میکنه. آدم با توانایی خودشو ببینه، بره کنار بذاره یکی دیگه بیاد. شما با یه مشتی صحبت میکنی، حالا یا مجانیه یا اونام از بیکاری، آقای یکی از رفته اسمش گذاشته مانی. آقا این اصلا مانی، شما مانی میدونی کی بوده؟ برو بخون ببین چی بوده. یه آدمی که تبلیغ میکنه، شما به فکر دنیا نباش، برو بشین، حالا یادش میاد دلدارش میاد. این آقا تازه اسم نمیدونم چی چیشه برده کرده مانی، فکر میکنه حالا خیلی فرهنگش رفت جلو. شما میشینی با این مصاحبه میکنی، شما میشینی با آقای آبراه کیه، دکتر آبراه نمیدونم آبشیه کیه، با اون مصاحبه میکنی، با اون یکی دکتر دیگه بنده خدا اومده اینجوری. کسی که نمیدونه چجوری نگاهی تو دوربین کنه، کسی که نمیدونه چجوری رادیو روشن کنه، شما میخوای اختیارتو بدی دست این؟ گیرم که فردا این با شما هم عقیده شد و امضا کرد که تا رفتین ایران تو خیابون شعار بده قانون اساسی.
فکر میکنید این میاد به شما رأی بده یا فکر میکنید این میاد به یه آدم صالح رأی میده؟ این کسی که میخواد خودش یه کاری باشه. در اصل ممنون و متشکرم، بیشتر از حد معمول صحبت کردم. سربی ایرانی کتابخون نیست. هفته قبل بعد از بیش از 30 سال شرکت کلاب در لس آنجلس تعطیل شد، هفته قبل هم همه کتاباشو با 80% میفروخت. این هم از بزرگترین مؤسسه انتشاراتی ایران در لس آنجلس. اولا شرکت کتاب مثل سو شد توسط آقای لیمونادی اگه اشتباه نکنم، این یک. دوما تعطیل شدن و اینها، میدونید دیگه از بارنز و نوبل یا کتاب فروشه دیگه اینها بزرگتر که نیستن که. بعدم دیگه آقای خلیلی هم سنی ازش گذشته، حالا که خواست بازنشست بشه اینجوری 80% هم این کتابا رو بده بره، در هر صورت کتاب زمانش گذشته. من به دوستان میگم آقا کتاب بشین بنویس، چاپ کن، نگه هم بدار، ولی دیجیتالیش نگهدار. راجع به کتاب دیجیتالی، یک کتابی هست این دوستمون افشین برای من فرستاد و خدایا چرا اینجوری این خلبانه رو من خط بزنم. خب ماجرای جراحی چشم با لیزر و نور بالا و پایین رو گفتم، اگه متوجه شدید که امیدوارم شما هم مثل اون خانم خندیده باشید، اگه متوجه نشدید یکم بیشتر فکر کنید. حسن این برنامه اینه میتونید برگردونید 10 بار 20 بار نگاه کنید. و اما مشکل سیستم چی بود و چرا سیستم معنی حکومت رو میده و اینها، و توی اون سیستم های بد یا توی سیستم های خراب خوب بد میشه، بد بدتر میشه، و این ماجرای آمریکا که تا امروز همه میگفتیم 1% و 99% نخه، 1% و 10% و 89%. این 1% به این نتیجه رسیدن که الان که دیگه انقدر پول دارن، انقدر اوضاع بیزنسشون بزرگ شده، دیگه وقت ندارن اون 10% رو استخدام میکنن افرادی مثل اوباما، مثل کلینتون، که اونها برای اینا کار کنن، پدر مردم رو در بیارن. راضی شدن گفتن آقا اون موقع مثلا آمریکا 100 میلیون بوده، ما 99% چی میخوردیم، حالا 330 میلیونه. 89% 89% 330 میلیون، ببین چقدره، بازم بهتر از اینه. اینه که یه پولی هم به اون بدین. اینم از این. دوستان عزیز، هر کس با حرفای من مخالفه، نه مثل این آقای دیوانه قاضی جاوید شهافر، حسن علی نمیدونم چی بوده اسمش، گذاشته جاوید شهافر، نه مثل این که بگه آقا به من گفتی مهمون، میگم آقا مرد ناصاب من 3 بار تو رو آوردم، عین این عروسکایی که کوک میکنن یه سازی رو میزنن همون نشستی تکرار کردی، ما از تو یه چیز دیگه پرسیدیم، تو گفتی من میخوام بیام درباره این صحبت کنم. ببینید امروز آقای چمنارا منو به چالش کشیده، میخواد درباره این صحبت کنم که آقا این نمودار، ممنونم آقای آریانپور، چارت یعنی نمودار، این نموداری که ایشون کشیده این تمام مشکلات ما رو حل میکنه. یه بار دیگه من این نمودار رو به شما نشون میدم، ببینید کجای است، اینه ها. اینه ببینید، اولا من نمیدونم این از پایین رفته بالا، درسته؟ اگه از پایین شما فلج زدی رفته بالا، ما باید از پایین بخونیم. ضمن این که شما وقتی یه کاغذ میگیری دسته از بالا مینویسی میای پایین، و اون کسی که میخواد از اولش بخونه از بالا میخونه میاد پایین. حالا ما نمیدونیم، از پایین شروع میکنیم. شما نوشتید اهرام چهارگانه هویت ایرانی، این یعنی هرمهای چهارگانه. خب سه فرمان زرتشت، اعلامیه کوروش، شاهنامه فردوسی، قرآن راستون. بعد نوشتن یه فلش میره بالا، یعنی چی؟ یعنی ما اینا رو که بخونیم یا اینا رو که عمل کنیم میریم بالا. خب بعد میرسیم به برای اشاعه هدف قانون اساسی با جدایی دین از حکومت، ارکان چهارگانه هویت ایران که در 38 سال گذشته در ایران از بین رفته باید دوباره زنده شود. بلا فاصله این سوال پیش میاد، آقا قبل از این 38 سال این ارکان چهارگانه توی ایران به درستی اجرا می شدن؟ بودن؟ ما پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک داشتیم؟ ما لوحه کوروش اصلا تا اون موقع خبر داشتیم؟
ایران دوستی زبان فارسی ما داشتیم، کتاب کلاس عربی و اخلاق و ما درس نمیدادن و قرآن فارسی رو با ترتیب تاریخی که شما امروز میگی برای ما نوشته بودن. بعد چرا میگی 38 سال؟ بگو آقا 1400 سال. و آقا شما که میگی بگو دیگه. و بعدم هدف قانون اساسی حکومت پارلمانی است. حالا من یه سوالی از شما میکنم، شما مثال بزنید مثل کدوم کشور. این سوالی که از دوستان کارگرم میکنم، این سوالی که از دوستان مجاهدم میکنم. شما که میگید حکومت اسلامی، آقای نون مجاهد، آقای ترشیزی، مگه مجاهدین دنبال حکومت اسلامی نیستن؟ حکومت اسلامی مثل کدام کشور؟ مثل عربستان سعودی؟ مثل دبی؟ مثل بحرین؟ مثل ایران؟ حکومت اسلامی مثل اسرائیل؟ شما باورتون میشه کشور بنگلادش یا پاکستان اسلامی رو یه یهودی پای و اساس شریخته و درست کرده؟ باورتون میشه؟ یا حالا فوش میدن یهودی ها؟ نگاه کنید براتون میخونم، بذارید اینجاست اونو مومنت. اینو پس از ملاقات اخیر ناراندا مودی نخست وزیر هند از اسرائیل، این روزها چند رسانه اسرائیلی ادعا میکنن که معمار تجزیه بنگلادش پاکستان شرقی از پاکستان غربی در سال از پاکستان عزیز من، بلا اون موقعی که پاکستان غربی نبوده که شرقی از جدا بشه، پاکستان بوده، چرکستان و هندوستان، بعد پاکستان شرقی میشه و پاکستان غربی که میشه پاکستان شرقی است بنگلادش، از پاکستان غربی در سال 1971 میلادی یک جنرال یهودی تبار ارتش هند بوده است، برنارد هنری لوی یا لوی، یک فرانسوی یهودی تبار که این روزها برای استقلال کردستان عراق میکوشد، در نشریه فرانسوی لوپون یا لوپون بر این ادعاات صحه گذاشته است. وی می نویسد یک رخداد باشکوه در دوران جنگ همگانی فرهنگ‌ها که به نظر باور کردنی میرسد، رخدادی که روزنامه‌نگار بریتانیایی بن جهودا طی یک مقاله در نشریه رویدادهای یهودی آن را نبش قبر کرد، جدایی بنگلادش پاکستان شرقی از پاکستان به وسیله یک جنرال یهودی تبار ارتش هند اتفاق افتاده است. مدعیان میگویند جیکوب که از 1924 تا 2016 زندگی کرده و مرده، این بیشتر دوستانم وقتی یکی میمیره از قولش حرف میزنن تا کسی دیگه نتونه بگه آقا من همچین غلطی نکردم. بهتون گفتم تو هر مجلس من این مدت تار میزدم، تو هر مجلس میرفتیم میگفتیم شما شاگردی که هستیم، اون گفت من حسن صبا، اون یکی میگفت نمیدونم خالقی فلان، همهشون افرادی رو میگفتن که مرده بود. ما گفتیم نه آقا، ما این شاگرد آقای مجد هستیم، شاگرد آقای داوودیان بودیم، این آقای محمد رضا لطفی، حالا محمد رضا لطفی هم بنده خدا فوت شده را. در هر صورت این نقل قول کردن از افراد مرده از تو وجود ما ایرانی ها بیرون نمیره. بعد حالا من نمیدونم، اتفاقا از این دوستمون دعوت کردم بیاد صحبت کنه، من میخوام ببینم حالا ایشون که اینو کشف کرده که تازه این رو یه یهودی فلان کرده اینا، خب چه فایده ای داره، چه سودی داره برای من و شما امروز؟ امروزی که همه جا میخوان تک تک بشه، امروزی که همون کردستانی که شما میگین، همون سوریه و عراق و ایران کردها رو نمیدونم چه خاکی تو سرشون بکنه، این چالش سوری داره. یهودی نکرده بود خودشون میکرد. در حسن مدعیان میگونن جیکوب یک یهودی شهر کلکته در هند موفق شد یک کشور مسلمان به وجود آورد و صدها هزار زندگی را نجات دهد. جیکوب از یک فامیل یهودی شمال آفریقا بود که در عراق سکونت داشتند و سپس به هند مهاجرت کرده بودند. فرزند این خانواده به خدمت ارتش هند درآمد. در سال 1971 میلادی هنگام جنگ میان هند و پاکستان، ارتش هند در حال پیشروی به سوی شهر داکا پایتخت پاکستان شرقی بود که جنرال جیکوب ابتکار عمل را به دست گرفت و بیخبر از فرماندهان ارتش هند با هواپیمای خود به مقر با هواپیمایی خود را به مقر جنرال نیازی رئیس ستاد ارتش پاکستان در داکا رساند و با یک بلوف موفق به تجزیه بنگلادش از پاکستان شد. این بلوف حقیقت یعنی دروغ. بله آقای کمرارا توضیح می‌کنم ویدیو درست کنن، ترینینگ ویدیو یا فیلم با کارتون، هرچی تا
تونستم از آموزش در قرن 21 یه چیزی سرم میشه بعد از 20 سال. بله. خب دوستان عزیز، اینایی که مثل آقای حمزه پور دل بستن به ترامپ و نشستن که ترامپ حمله کنه به ایران، آقای حمزه پور دیگه رضا پهلوی هم قبول نداره بره ایران بشه رئیس جمهور، میگه ولی دلش میخواد بشه شاه. این خبر رو براتون میخونم، ببینیم که واشنگتن پست چی نوشته. نگاه کنید دوستان، اینا اتفاقا برای آقای غلام ترشیزی هم فرستادم، چون چند روز پیش به غلام ترشیزی گفتم آقا این دوستان شما مجاهدین چند بار باید اشتباه کنن، چند بار باید پاشون بره توی سوراخی تا بفهمن از اون خیابون از اون کوچه راه نرن. گفت دارن تلاش رو میکنن. ببینید دوستان، اینجا نوشته میگه این مشکلاتی که نورد کوریا درست کرده برای ترامپ، فعلا ترامپ از اون ماجرای ایرانو میزنم و نمیدونم اون برجامو پاره میکنم و اینها نمیدونه چه کار کنه و توش مونده. تازه رسیدن به جایی که به خود نورد کوریا میگن حالا شما هی موشک ننداز رو سر ژاپن و اینها، بیا بشینیم پشت میز با هم صحبت کنیم. این اونجاست که تندروهای ایران وقتی ایراد میگیرن به آقای روحانی که تو آقا اینو که ما ساخته بودیم دادی به اینا و توش سیمان ریختن و فلان، حالا هم قراردادشون عمل نمی کنن. این قراردادها مثل همون قراردادهایی که آمریکایی‌ها با سوخپوسا بستن، تازه وقتی هم یه تیک زمین بهشون دادن به شرطی بهشون دادن که بکنتش کازینو، همش عرق بخوره از صبح تا شب همینجور تپ تپ میافتن میمیرن. حالا تازه مجاهدین رفتن دست به دامن آمریکا شدن که بیا حل من نسره، بیا ما را یاری بده. به آقای ترشیزی میگم آقا به این آقایون به این خانم ها بگو چهار نفر که فکر میکنید دشمنتن، چهار نفر که فکر میکنید مزدورن، بیان با شما صحبت کنن. اگه شما با یک کسی داری میجنگی، اگه یک کسی از اون طرف بیاد بگه آقا من میخوام بهت بگم که ما میخوایم بهت کی حمله کنیم، شما خوشحال نمیشی؟ میگی بیا. اونم میگه آقا من امشب ساعت 9 میخوام بهت حمله کنیم، شما ساعت 8:45 دقیقه میریزی همه رو میکشی. آقای حمزه پور بیچاره تو این سن و سال هی سیبیلتو نچرخون برو این ور ور اخاذی کن از ملت، یه چلو کباب اینجا مجانی، دو تا قوطی کنسرو اونجا مجانی، برو به زندگیت برس، حقوقی داری تو آمریکا برو خوش باش. این ترامپ الان خودشو بچهش دیروز 10 ساعت داشت جواب دادگاه میداد، خودشو زنشو بچه و دختر و داماد و دوستا و همه رو انداخته در سر. آقای چمنارا اگه فست فوروارد نکرده بود این فیلمو نگاه میکرد میدید که آقا تو انتخابات ترامپ برنده نشده، استیو بنن برنده شده و استیو بنن یه فیلمسازیه که چند تا فیلم ساخته و یه آدمیه که روی اون باورایی که گفت و مردم بهش رأی دادن وایستاد، ولی ترامپ چون دید الان نمیتونه اون چیزایی که گفت عملی کنه کردش بیرون. این مهم بود که شما میسش کردی، شما زدی دقیقه اول سلام، دقیقه دوم ایران، دقیقه پنجم فلان، سلام ایران، رفت آمد، گفتی آقا این چی گفت، شما زدی اون که داشت میگفت که گوش ندادی، حوصله نکردی. در صورت اگر خواستید برای من بنویسید جمعه ساعت 3 بعد از ظهر با آقای چمنارا باشیم، 12 ظهر با دوستانمون با آقای محمد رزاقی هستیم از کانون آوا، به مدت 1 ساعت بعد از اون یه فیلمی رو پشت پرده های اسرارآمیز نمیدونم اوور سورواز و بعد از اون برنامه سوربی با مردم احتمالا آقای چمنارا هم با ما خواهند بود. اگه بیان ویرجینیا که اینجا میشینن کیسه چیزامونم میاریم، دستکش های بوکس، میدونید توی بوکس هم اینا انتخاب میکنن که دستکششون نمیدونم 4 اونسی باشه یا 8 اونسی باشه، وزنشو میگن اینها. در هر صورت سوربی تمام کامنت رو نخوندی، توصیه من تمام کامنت رو نخوندی، قرار نیست کامنت تو بخونم، قرار شما زنگ بزنی پیام بذاری تو برنامه آینده بخونم. بذار ببینم چی نوشتی، خدا ذلیلت نکنه تا خودم. بله کجا هست؟ اوکی. نوشته سوربی ایرانی کتاب خون نیست، هفته قبل بیش از آن این که خوندم که هرچی ندونم آها در
این هم از بزرگترین مؤسسه انتشاراتی ایرانی در لس آنجلس با آقای چمنارا توصیه میکنم ویدیو درست کنه، ویدیو ترینینگ یا ترینینگ ویدیو یا فیلم یا کارتون، هرچی ندونم از آموزش در یا هرچی بدونم از آموزش در قرن 21 یه چیزی سرم میشه. در صورت نمیدونم حالا کجا نوشته بودی تمام کامنت هامو نخونده بودی، اینا اصلا مثل که همزمان نیست یا مثل که تو صفحه های مختلف مینویسی، نمیدونم. دوستان عزیز ساعت 3:30 من 90 دقیقه باهاتون بودم، 90 دقیقه با سوربی، واقعا خدا صبر ایوب بهتون بده، صبر نوح یا صبر ایوب. بله این از این. آها یزدی هم مرد، توی برنامه دوشنبه گفتم، عکسش هم گذاشتم. حالا توی وبسایت ما برگردیم این عکس خانم یاسمین رو نشون بدیم. خوشحالیم که یه ایرانی اسمش جزء اون 12 نفری هست که میره کره مریخ، اون آقای حسام جون خیلی آدم بی تربیتیه، خیلی آدم احمقیه که همچین چیزی رو نوشت. خب این مثل دختر من، مثل خواهر تو، مثل دختر یه نفر دیگه، اینها اون شوق و شوق آمریکایی بودن و ایشون مثلا تو آریزونا زندگی میکنه، اسم نوشتن بعد قبول شدن. حالا میبینین این آقای معاون رئیس جمهور رفته باشون عکس گرفته، احتمالاً یه سری دورایی هم میذارن که چجوری وقتی رفتی نمیدونم بالا به طرف کره مریخ. اولا این یه آرزوی، حالا خدا میدونه کی عملی بشه، چون امضایی هم که اول ازشون گرفتن اینه که ما میتونیم شما رو بفرستیم بالا ولی هیچ تضمینی نداریم که شما رو بفرستیم پایین. مثلا جراحی چشم، ما میتونیم چشم شما رو باز کنیم ولی هیچ تضمینی نداریم که خوب بشین. شما وقتی اون بهش میگن امضا میدی خدا، یا این انگلیسی ما هم خدا ذلیلش کنه اون کسی که ما رو تو این سن سال فرستاد خارج، تبعیدمون کرد خارج. آها consent inform consent form، شما وقتی اینو امضا میکنی یعنی که اگه رفتم حالا پولشم قسطی دادیم و کور آمدیم بیرون اینجوری آمدیم، میگن خودت گفتی. و اینم همینه، اینا رو میفرستن کره مریخ ولی گارانتی نیست که برسن. دیدید که منفجر شد چالنجر سال 86 بود، من تو آلمان بودم داشت میرم بالا منفجر شد، درست میگم 86 یا 84 یه همچین درست. بعد یه نفر ایرانی گفتم بهتون، مثلا یه نفر نوشته بود یه لباسی خریده برای عروسی خواهرش بزرگه، بعد یه نفر که همونم نباد بنویسه شوخی کرده بود گفته خب حالا شما یه زن برای من پیدا کن من این لباس عروسی رو می‌خرم، که آدم هم خشمش میگیره هم خندش میگیره. ولی باز برمیگردیم به این، آقا اگه کسی آگهی زده میخواد ماشینش بفروشه شما مرض داری، همین ماشین خوبیه خیلی خوش رنگه ولی من الان ماشین نمیخوام، بذار یکی که میخواد بفروشه. من یه آگهی گذاشتم روی چیز دوستان، زمین این سرتیفیکیت دو شب هتل در ویلیامزبرگ. آقا چمنارا اگه اومدی اینجا زن و بچه رو بردار خانواده برو ویلیامزبرگ. ویلیامزبرگ میدونی جاییه که اصلا میشه گفت آمریکا دنیا اومد مونده. اگه کسی میخواد جایزه بده به همکاراش، جایزه بده به کارمنداش، تا آپریل 2018 هم وقت داره. امروز دیدم برای من هی اونجا نوشتم، بهشون نوشتم که آقا خانم من اینجا نمیتونم بیام. دوستان این ماجرای کامنت نه، اون یکی دیگه نوتیفیکیشن. ببینید شما 7 تا دوست دارید، 20 تا دوست دارید، 30 تا دوست دارید، 300 تا دوست دارید، تازه اونا هم بلدن از فیسبوک استفاده کنن، بعد نمیرسی نمیفهمی کجا کی پیام گذاشته، کجا کی ازت سوال کرده. ما 5000 خورده ای که البته تعجب کردم چجوری، مگه این نگفتن تا 5000 تا بیشتر نیست؟ از بس ما براشون هی نوشتیم آقا این لیمیت رو بردارید، 5000 20 نفر 40 نفر نمیدونم 39 نفر بود ببینم بذارید. نه این که این مال دوستانمون روی مردم تیویه، یعنی مال خودمون روی مردم. اتفاقا نگاه کن آقای چمنارا عکس شما اینجا هست، این ببینید 8945 نفر اینجا بودن، همین هفته 24 تا اضافه شدن، 8778 نفر نوشته فالوز یعنی ما رو دنبال میکنه، 2659 تا پست اومدن تو این هفته، 1675 تا ویدیو ویوز دیس ویک، همه اینا شمارن. حالا بذارید من مال سوربی رو بیارم که امروز برگشتم نوشتم برای این دوستان سوربی فیسبوک نمبر بفهم.
این گفتم بهتون یه دوستی که دوست ما بود یه دفعه شروع کرده بود میگه آقا شما نمیدونم روی چیز یه دونم بیشتر گفتم آقا خب شما خیلی ما رو دوست داری زود میری هنوز کسی نیومده شما ویدیو ما رو نگاه میکنی میشه یک چیکار کنم از بهشون بگم از نمبر از شماره 1001 شروع کنن یادتونه وقتی چک اوردر میدادیم برای که بگیم پوز بدیم شرکت ما خیلی بزرگه میگفتیم چک ما از شماره 1 شروع نشه از شماره 1001 شروع بشه خب میگفتم من که نمیتونم به یوتیوب بگم آقا ویزیتورای ما رو از شماره 1001 شروع کن از 1 شروع شده حالا 600 تا 700 تا 500 تا 800 تا هست بماند اینجا ببینید نوشته سوربی این پایین نگاه کنید نوشته 5020 تا دوست البته بهتون گفتم توی فیسبوک دوستی و دشمنی معنی نداره 1057 نفر از اینها ما رو فالو میکنن باز من نمیدونم اینایی که ما رو فالو میکنن یعنی چی وقتی من مثلا ویدیوم شروع میشه به برنامه زنده برای اونها مینویسه که برنامه سوربی شروع شد چون بعضی ها دیدن میگن آره من میگیرم برنامه که شروع میشه بمانه من نمیتونم بیان الان بهتون نشون میدم باز یه چیز دیگه آخر باز یه چیزی هم یاد بگیریم اینقدر هی آقای چمنارا به ما چارت نشون میده ما هم چارت نشون بدیم ولی این چارتی که حداقل یه چیز یاد میگیریم بعد طرف میگه آها اون روستال پس هی من این مشکل رو داشتم این بود خب بفرمایید نگاه کنید دوستان اینجا اگه یه پیامی بیاد این وسط مینیسه مسیج اینجا میبینید من همه رو نوشتم همه رو خوندم ببینید حالا چی میاد این همونه این یکی به اون یکی گفت سلام این یکی اومد ویدیوی اونو نگاه کرد این یکی ویدیوی شما رو به اون یکی شیر کرد این یکی میخواد قالی تو بخره این یکی میخواد بره دوچرخ سواری این یکی به اون یکی گفت فلان فلان شده این یکی به اون یکی گفت فلان فلان شده آقا نگاه کنید خانم نگاه کنید ببین چند تا من تنها کاری که میکنم میام این بالا فقط میزنم مارک آل از رید یا رید یعنی همه رو خوندم ولی آیا همه رو خوندم؟ نه خوندم آقا من شب ساعت 2 میرم میخوابم صبح ساعت 6 میام اینجا میبینم نوشته 1500 تا نوتیفیکیشن ای بر پدر این فیسبوک لعنت ای این مارک فلان در به در بشه مثل ما یکی پیدا بشه تبعیدش کنه نه آقا ما تبعید نشدیم ما مهاجرت کردیم خیلی هم خوشحالم که مهاجرت کردم چون اقلا فهمیدم که بابا اونجایی که هی میگفتیم ای ایران ای سرزمینه نمیدونم فلان نیاش دروغه نبود ای مهرت فلان از نمیدونم در رو گوهر از کجا در رو گوهر از تو تاریکی دست میکرد زمین آشغال و توف و مف بود چی بود که چون بود گول خودتون میزنی خلاصه خدای من دست شما چیکار کنم آخرش دیوونه میشم وقت تو خیابون هر جا رد شدم شما میخندید میگی این همین آخه نقل جراحی چشم گفتم نقل نور بالا و پایین گفتم تخلیه چشم راست علیرضا رجایی بر اثر سرطان نمیدونم با اون آقای رجایی که اولین نخست وزیر بود میدونید بنی صدر وقتی شد رئیس جمهور نخست وزیرشو اینجوری نبود که یه روی تیکت بگن نخست وزیرشو باید بعد خودش انتخاب میکرد گویا غالب کرده بودن بهش اون آقای رجایی رجایی کسی بود که توی زندان شاه شکنجه شده بود اومده بود توی مجلس توی اینجا یونایتد نیشن سازمان ملل پاشو در آورده بود نشون داده بود که اینجوری ما رو سوزوندن اینجوری اینها و اما حالا اینم فامیلیش رجاییه و این بیچاره ببینید که چه به سرش آوردن توی زندان و اینایی که هی میرن زندان هی اعتصاب قضا میکنن و فلان اینها از اون ورم کسایی هستن چون طرف میبینیم آقا رفته زندان اومده این آقای تبرزدیه کیه میبینیم ماشاءالله 9 تا زن گرفته نمیدونم 16 تا بچه داره یکی بگه آقا خرج اینا رو کی میده چجوریه ببینید این بنده خدا کامرای 3 میبینید الان ببینید بعد تخلیه چشم راست علیرضا رجایی بر اثر سرطان دوچه بله مینویسه علیرضا رجایی روزنامه‌نگار و فعال ملی مذهبی دوستان اصلا ملی مذهبی غلطه شما تا به یک مذهبی گفتی من اینو میپرستم و من این مذهب رو قبول دارم ملیتت رو باید بذاری کنار چون تمام مذهب ها جهان وطنی هستن چون تمام مذهب ها میگه ما باید دنیا رو بگیریم و همه به این مذهب بپیوندن تا دنیا روی آرامش و آسایش و صلح ببینه و همشون هم دروغ گفتن تا امروز بله
به علت بیماری سرطان سینوس تحت عمل جراحی قرار گرفت و چشم راستش را از دست داد. او در زمانی که زندان بود به عفونت دندان دچار شد، اما از درمان او خودداری کرده بودند. حالا اینجا سواله که این آقای باطبی که میاد مرخصی رفتم دندونامو درست کنم، جوان 20 چند ساله، والا من تا 30 سالگی دندونپزشک نرفتم. روزی که آلمان رفتم دندونامو تمیز کنم، گفت آخرین باری که دندونپزشک رفتی کی بوده؟ گفتم من هیچ وقت نرفتم. البته گفت ماشاءالله. نه با ماشاءالله که آلمانیش میشه واندفول. گفت وندبا، چه دندونای خوبی داری. گفتیم ما ارثی از پدر مادر گیرمون نیومده، همین هر چی داریم این خوبیای ژنمونه. به قول اون بچه کی بود گفت من ژن بابام به ارث بردم، اینقدر بلدم پول بدوزم. در هر صورت این بیچاره ها توی زندان دندونشون خراب میشه، عفونت میکنه، میزنه به سینوس، سینوس میزنه به چشم. ولی آقای باطبی میاد بیرون امتحان بده، آقای باطبی میاد مرخصی، آقای باطبی و فخرآور، این فخرآور که الان میگه باطبی بی سواده، بچه جهادی بوده، پدر سوخته. همین ببینید چه تعریفای از باطبی میکنه که ما با باطبی چنین و چنان و آمدیم بیرون و رفتیم تو خیابون عکس گرفتیم و لباس زندانی رو آوردن بیرون رفتن تو خیابون عکس گرفتن. دوستان عکسی که اون گرفته، من که این همه سال تو تلویزیون بودم هنوز یه عکس اینجوری نگرفتم. حالا این آقای شیر محمدی هم دست در نکنه، چند تا عکس از ما گرفت، ولی عکسی که نور این ور رو کم کن، نور اون ور رو زیاد کن، این پامو بندازم رو اون پام، اینجوری خدایا چی بگم. در اصل این بیچاره بنده خدا چشمش رو از دست داد. مدیر انتشارات گام نو، دبیر گروه سیاسی هیئت تحریریه روزنامه‌های جامعه، توس و نشاط و از نویسندگان اصلی ماهنامه ایران فردا و منتخب مردم تهران برای نمایندگی در هفتمین دور مجلس شورای اسلامی، یک چشم خود را در اثر بیماری سرطان و جراحی از دست داده است. علیرضا رجایی در زمان زندانی بودن در سالهای 1390 تا 1394 در زندان دچار عفونت شدید دندان شد، اما از درمان او در بیرون زندان جلوگیری کردند. پزشکان پس از آزادی او از زندان در آبان ماه 1394 تشخیص دادند که او به سرطان سینوس دچار شده است. به گفته نزدیکان این روزنامه نگار، او 4 دوره تحت شیمی درمانی قرار گرفت و 35 جلسه نیز رادیوتراپی شد، اما سرانجام روز یکشنبه 5 شهریور پزشکان ناچار شدند یک جراحی سنگین بر روی صورت او انجام دهند. در این جراحی که 14 ساعت طول کشیده، پزشکان مجبور شدند بخشی از فک و گونه راست علیرضا رجایی را برداشته و نیز چشم راست او را تخلیه کنند. والا چی بگه آدم؟ چی بگه از ظلم و ستم؟ و باز بگیم چه باید کرد؟ دوباره دوستان یکیش قانون اساسی میاره مثل آقای نصر احمدی. آقای نصر احمدی هنوز دنبال رضا پهلویه. پنجمین فراخوان، پنجمین نمیدونم دعوت به مناظره، میگم آقا این طرف خودش میگه آقا من مال نیستم، دست از سر من برداری، شما چرا گیر دادی؟ شما اگه فکر میکنی این قانون اساسی رو سنگ بذاری آب میشه، خب وردا بیا، شما با آقای چمنارا 3 برنامه نتونستید با هم بذارید. آقای چمنارا برنامه‌های شما رو حمایت کرد، 5 برنامه نتونستی بذارید. آقا شما با جامعه ایرانی نمیتونی ارتباط برقرار کنی. آقای چمنارا مشکل یکی دو تا 100 تا 1000 تا 10000 تا نیست، کارمون خیلی خرابه. آقا اون خلبان مجاهدین که تهدید میکنه میبرمش دادگاه، پدر صاحب بچه رو در میارم، این خلبان شاهولایی، این مهندس برقمو، اینم کارگر ساده، کارمون خیلی خرابه دیگه، قبول کنید. و اما forbidden knowledge یعنی دانستنی هایی که ممنوع است. حالا اونا از کجا آوردن؟ اونا وقتی میری میخونی بعد میبینی حالا این گوشش هم یه تبلیغی میخوان یه چیزی بهت بفروشن و الی آخر. و اما طرح جنجالی جان بولتون برای خروج از توافق هسته‌ای ایران. این جان بولتون یک آدم دیوانه جنگه، دیوانه جنگ، نه که تو جنگ دیوانه شده. بدبخت اینایی که تو جنگ دیوانه شدن روزی یا نمیدونم روزی 22 نفر یا ساعتی 22 نفر خودشونو میکشن، فکر کنم روزی 22 نفر. این جنگ طلبه،
گفتمتون یه دفعه این آقای فرامرز یگانه گفت سلحشوران خونخوار، سلحشوران خونخوار. گفت آقا سلحشور که خونخوار نمیشه، سلحشور و شجاع و اینها با هم میان، خونخوار با پدر سوخته با جنایتکار میان. خب دیگه ما میخوایم کلمه‌ای که استفاده نمی‌کنیم بگیم، هم ارتباطمون با مردم قطع میشه، هم یه چیزی میگیم که بلد نیستیم. آقای جان بولتون ببینید چی گفته. گفته که آقا باید ویزای همه ایرانی‌ها رو باطل کنیم تا ما موفق بشیم. و اما طرح جنجالی جان بولتون برای خروج از توافق هسته‌ای ایران، گفته که طرح خود را در سایت نشنال ریویو منتشر کرد، میگوید این طرح را برای خروج آمریکا از برجام تهیه کرد و میخواست به رئیس جمهوری آمریکا ارائه کند. آقای بولتون در مقدمه‌ای که بر این طرح نوشته، ضمن انتقاد از دو بار تأیید پایبندی ایران به توافق هسته‌ای از اخراج برخی مشاوران دولت ترامپ انتقاد کرد و نوشت شاید این طرح به دست رئیس جمهوری نرسد. آقای حمزه پور که میری این ور اونور میگی شما مشاور ارشد شارلاتان ترامپ هستی، جان بولتون که قرار بود یا بشه وزیر امور خارجش یا بشه نمایندهش توی یونایتد نیشن مثل همون موقعی که زمان جورج بوش بود، میگه من مطمئن نیستم این کاغذی که میدم دست اینایی که تو وایت هاوس کار میکنن به دست پرزیدنت برسه. یعنی ببین چه خبره. و پریروز باز یه سری چیزای دیگه اومد بیرون راجع به سرمایه گذاری های ترامپ و خانوادهش در روسیه، انقدر افتضاح بود که این زنی که پررو از این سارا چی چیه باباشم گیتار میزن میخواد رئیس جمهور بشه، این گفت نو کامنت. میدونید دیگه وقتی که یک کسی به این پررویی، به این پدرسوختگی، به این هیزی میگه نو کامنت، یعنی من نظری ندارم، خفه میشه، خیلی اوضاع خرابه. حالا آقای حمزه پور میره نمیدونم تو این رستوران، آقا شما میخوای بیای بشی وزیر فلان، برو آقا برو وزیر برای ترامپ پیدا کن. ترامپ هنوز کابینش کامل نشده چون هیچ کس حاضر نیست بیاد با این کار کنه. و اما این تر چیز، آقای بولتون میگوید باید با انعکاس رفتارهای ایران از جمله تأمین منابع مالی برای عملیات تروریستی توجه جهان را بیشتر به عملکردهای غیرقابل قبول ایران جلب کرد. بعد چهار قدم اصلی به نظر آقای بولتون، ولی اجازه بدید نخونیم. چرا؟ چون این مال دیروزه، ولی امروز گفتن که آقای ترامپ چون مشکل و موزل نورد کوریا، کره شمالی خیلی بزرگ شده، فعلا جنرال ها و اینها بهش گفتن صدای ایران رو در نیار. و آقای چمنارا برید اون ویدیو رو نگاه کنید ببینید چرا اونا میگن، براتون میذارم بعد از برنامه خودم، چرا اونا میگن الان ایران میترسن اسمشو بیارن. نه آقا ما با آخوندها افتخار نمی کنیم. آخوندها بزرگترینش آقای خمینی بود که آمد نگاه کرد گفت به این راضی نباشید که ما نمیدونم شما رو خونه میسازیم، ما فلان میکنیم فلان میکنیم، درست گفت فلان میکنیم فلان میکنیم کرد. اون بزرگترینش بود دیگه، از این فسقلی ها چی میخواد. ولی اگر یه سیاست دنیا داره به این صورت پیش میره، حالا تو این جریان ایران شده قدرتی که میشه اونجا روش حساب کرد، دیگه این کاری به آخوند نداره، این کاری داره به دانشجوهایی که اومدن اینا. چون یکی از چیزاش این آقا میگه این دانشجوها نیان اینجا، میگه این دانشجوها که میان اینجا، بله درست خیلی ها شما میتونیم بخریم نگه داریم، ولی 10 تا 20 تاش که میره ایران اون پدر ما رو در میاره. اینه که میگه ویزاها رو، حتی ویزاهای تحقیقی رو چی نکنید. یعنی آمریکا درست داره برعکس قانون اساسی خودش عمل میکنه چون توش موندن. چرا؟ چون دزدی کرده. وقتی شما دزدی میکنی مجبوری همه چی دیگه رو خراب کنی تا این دزدی تو بپوشونی. اینا این کارو کردن. خب هنوز سعید خیلی بد نوشتی، بعد از 23 سال یه چیزی سرم میشه و این چیه؟ درست وقتی مینویسی یه با خودت بخون بعدن اینجا چاپش کن. و اما سعید یه برنامه بذار 5 دقیقه 10 دقیقه یه چیزی یاد مردم بده، شاید یکی پیدا شد مثل من هر وقت این اسنیپینگ رو استفاده کرد گفت خدا پدر مادر سعید رو بیاموز. در هر صورت دوستان بهتون گفتم که توی آمریکا مردم خودشون همدیگر رو کمک میکنن، خودشون یاری میکنن. مثلا دیشب انتقاد کردن از یک پدرسوخته کشیشی هست که یک مگا چرچ، وقتی میگیم مگا چرچ یعنی یک کلیسایی که قد چیز هست،
نوشته که sorry because I shared your program it duplicated the comment. اوه خیلی ممنون. بله یه نفرم که بنده خدا شیر میکنه کامنتش دوپلیکیت میشه، دوباره می‌نویسه. بله نگاه کنید، من خب چون اسلحه دارم و تو آمریکا تو این قسمتی که ما هستیم میتونی اسلحه داشته باشی، هم آزاد هم میتونی کانسیل یعنی مخفی کنی، با جواز داشته باشی برای مخفی کردن، اجازه با داشته باشی، کلاس مخصوص رفته باشی و دلیل داشته باشی. یک جایی هست که فشنگ میفروشن و اینا میگن میخوای ما هر وقت حراج داریم برات بفرستیم، میگیم باش. حالا که سیل اومده همون جایی هم که فشنگ میفروشه میگه 15 دلار شما دونیت کن، دونیت یعنی اهدا کن، هدیه بده فلان اینها، بعد ما اینا رو میدیم به اونایی که توی تگزاس هستن، چون احتمالا تو تگزاس بیشتر مشتری ها اینا هستن، تو آریزونا بیشتر مشتری ها هستن، بعد به شما هم 10% تخفیف میدیم. این همون چیزی که ما ایرانی ها یاد نگرفتیم. البته پتیک حرف قشنگی زد، گفت یه نفر بهم گفت یه پولی بده میخوام بدم به فلانی، گفتم نه قربونت من خودم مستقیم این کار رو انجام میدم و دیگه پول نمیدونم، ببخشید که اینو میگم، این چون نوشته بود پتیک من میخونم، پول جندبازی و مشروب و خرج هواپیما و هتل شما و دیگران رو هم نمیدم. پتیک دوستان اون روز وقتی من راجع به این کوله پشتی های مدرسه صحبت کردم، این علی ترابی قرار بود اون عکس رو برای من بفرسته که اون بچه کیسه برنجی رو به عنوان کیف مدرسه انداخت پشتش. وقتی من گفتم من 10 تا از اینا رو میخرم، حالا که داریم میرسیم امروز 8 شهریور 22 روز دیگه میشه اول مهر، مردم میرن مدرسه، آقای رضا پهلوی هر سال اول مهر میاد یه پیام میده، این تیمسار روانی اول مهر میاد میگه بریزید تو خیابونا، حالا دیگه فعلا از شهر حفا راحت شدیم، اگه اون دیوونم بود یه پیام میده، خانم رجبی میاد یه پیام میده، هیچ کدومشون نمیان 1000 تا کفش، کفش ملی، کفش پلاستیکی بخرن بفرستن برای 1000 تا دانش آموز. من 1000 تا رو نمیتونم، 10 تا رو میتونم. پتیکم لطف کرد گفت منم 10 تا، و برای من جالبه بدون اینکه قیمتشو بدونه گفت چک تو راهه، و هر وقت این میگه چک تو راهه باور کنید من رو چکی که تو راه هست توسط اون بیشتر از پولی که اینجا تو جیبمه حساب میکنم و بهش میتونم، چون کارش درست. در صورت از پتیک ممنونم، از شماها ممنونم، اگه مخالف من هستید از شما ممنونم که زجر میکشید ولی برنامه رو نگاه میکنید و یاد بگیرید، اگه مخالف یک کسی هستید خیلی قشنگ بیاین با شهامت، با شجاعت، با منطق، با دلیل، سربی بی منطق، سربی بی دلیل صحبت میکن، سربی بی ادب، شما که خیلی کارت آسون میشه. اگه این بی ادبه، بی منطقه، بی تربیته، شما اینقدر تربیت داشته باشی میشی تو شهر کورا یه چشم داری، شما اینقدر منطق داشته باشی. این چی آقای خلبان؟ ما بحثمونو با خلبان شروع کردیم، بی خود نبود به بعضی از شما ها میگفتن خلبان، خلبان که میدونید مسترا رو میگن خلو یا خلا، تو شیراز میگفتیم خلو. بی خود نبود به بعضی از شما میاخوید بالا ببخشید و به شغلتون هم افتخار کنید. من اگر 2,000,000 دلار بهم بدن حاضر نیستم بشینم 8 ساعت توی قطی اینجوری، والا راننده کامیون اقلا میخواد جیش کنه میزنه هر جای خوشاب و عواز میره لای لاستیکا جیش میکنه میاد، هر جا خوراک خوب زور وای میسه نهار میخوره، شما بدبختا که تو اون هوا. اینم میدونم یه روزی فکر کردید وقتی خلبان میشین تمام این مهموندارا شما رو چی بگیم؟ ما آقای شهرام همینو میخواستیم ما برای خلبان ها بگیم، این افتخار شماست. یه بار دیگه عکس این شهرام رو نشون میدم، دوستان اگه میشناسید حتما بهش بگید که من امروز گفتم، و چون خیلی با ادب هستم دیگه من شهرام رو یک اجازه بدیم، شهرام صفر، شهرام بفرم اینه. این آقای شهرام سیدان، و گفتم شما که مینیسی سوربی نمیدونم سورب خونش زیاد شده و آب نمیدونم فلینت میشیگان و فلان و اینها، خب خاک بر سر، من خیلی ساده از اسم فامیلت شهرام که یعنی تو رام شاه هستی، ها شهرام رام شاه،
سوارت میشه. نهاوندی هم که یه محلی که دنیا اومدی، سیدان هم یعنی جمع سیدها، آمدند و به مادرت سلام کردن. خب دوستان عزیز 3:55 است. شما هم اگر تحمل صندلی گرم تلویزیون مردم رو دارید مهمان ما باشید. اگه مخالف ما هستید خوش آمدید، میتونید صحبت کنید. اگر موافق ما هستید حمایت کنید. و چیز دیگه خیلی چی دارم ولی حوصله ندارم. آن یزدی هم مرد، برنامه شما چیه؟ یه عکسی یکی از دوستان شاه اللهی گذاشته بود، من براتون این نشون میدم. من از یزدی از روز اولم دل خوشی نداشتم، ولی این عکس رو گذاشتن و من از این دوستمون سوال کردم. ببینید دوستان، میدونید خیلی الان نشستن تا خامنه ای بمیره، میگن خامنه ای که بمیره دیگه کنترل ایران به اصطلاح مشکل میشه. آقا خمینی هم که قبلش زنده بود شما میگفتید اگه خمینی بمینه اینجوری میشه. برداشتن نوشتن فراش کارتر هم دوزخ نشین شد. خب حالا اینجا عکس کارتر هست که این آقای یزدی رو بغل کرده، این پشت سرشون هم عکس خمینیه. من نمیدونم این کجاست، ولی اینجا نوشته CIA former agent and Jimmy Carter چی؟ Lucky dies of cancer at 85. میگه که توی 85 سالگی مرد و اینجوری که این آقا نوشته یعنی یزدی مأمور CIA بوده. خودتون مأمور CIA باشه، آمریکا طرز تحصیل کرده باشه، کسی بهت بگه بلند شمرو خمینی بیار برو ایران، بلند میشی بری؟ آقا اینا مأمور نمیدونم شاید هم بوده، ولی اینا یه عشق و علاقه ای داشتن که این عشق و علاقه تو آقای چمناران نیست، تو آقای دکتر آبرای چی نیست، تو دکتر کاویانی کی نیست. حالا یا دیوانگی بوده که تو اینها نیست، اینا آقای عاقل هستن. نمیدونم چی بگم، خدایا هر روز که ما میام برنامه میذاریم چهار تا دشمن جدید پیدا میکنیم. کاش که یه آپشنی بذارن. دوستان عزیز روز جمعه پس فردا ساعت 3 بعد از ظهر به وقت واشنگتن آقای چمنارا با شما خواهند بود. اگر سوالاتی دارین خیلی مؤدبانه لطف کنید یا به وسیله پیام یا به وسیله ایمیل ارسال کنید، من براتون میپرسم. اگر برنامه ما خوب بود لطف کنید حمایت کنید، اگر بد بود تماشا نکنید، برید یه جایی بهتر پیدا کنید، به ما خبر بدید کجا رفتید. شما ما بسیم اومدیم اونجا نگاه کنید. و به قول معروف اگر بار گران بودیم و رفتیم، اگر نامهربان بودیم و رفتیم، یه دستشویی سریع بریم برگردیم. این فیلم رو که آقای چمنارا فست فوروارد کرد شما با دقت نگاه کنید و از اون خواهش میکنم برای من بنویسید یا پیام بذارید. دوستان پیامم فقط با این شماره تلفن، یا تکس یا پیام با این شماره تلفن، ویدیو افکت 5 202 695 2573. 3 دقیقه میتونید صحبت کنید قشنگ درباره این فیلم پیام بذارید. این فیلم هم ماجرای چی بود گفتم بهتون، مسائل داخلی و بحران‌های شکل گرفته در آمریکا. باز هم از اینکه با تلویزیون مردم بودید ممنون و متشکرم. از سعید دوبار ممنونم چون برنامه ما رو با دوستانش هم شیر کرد، احتمالاً حالا با تا چند روز جواب دوستان رو بده، بگه موافقم مخالفم، این قسمت مخالف بودن این قسمت موافق بودن. و به نظر شما ما فقط باید موافقین رو یعنی پخش کنیم نشر کنیم، یا میتونیم چیزایی رو که باهاش مخالفیم بنویسیم؟ من این رو اتفاقا به خانم شایسته الهامی گفتم، گفتم از بس ما عادت کردیم فقط اون چیزایی که باهاش موافقیم میفرستیم، وقتی مخالفیم با یه رخصت توضیح بدیم، بگیم بابا اینو من فرستادم ولی من باهاش مخالفم. خانم شایسته الهامی هم فکر کنم از من غر کرد. خب دوستان روز روزگارتون خوش، به امید روزهای بهتر، آینده روشن‌تر، به امید روزی که خلبان ما فقط تو مهمونی‌ها هی بهش خلبان نگن، واقعا همون پرواز و عشق پرواز و اینها، اون بلند پروازی و بینش بلند رو هم داشته باشه و کسی رو به خاطر اسمش فامیلش اینها مسخره نکن. از آقای حمید سلیمانی هم ممنون و متشکرم، ولی حمید جان اینجا اون صفحه خونه تو هست و تو باید افسار این حیوانا رو نگه داری. با امید دیدارتون.